پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، محترم امام علی رحمان. سلامات برآمد شدید.
محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، هموطنان عزیز، بعد چند روز دیگر سال 21 سال 2021 که برای مردم شریف تاجیکستان یکی از سالهای واقعا تاریخی و فراموش نشونده 30 سالگی استقلالیت و آزادی وطن ما با مامان می باشد، سپری می شود و کشور عزیز ما مرحله نوی رشد و ترقیات خود وارد می گردد. با افتخار و قناعتمندی ابراز می دارم که دوران صاحب استقلالی برای مردم سربلند ما دوره سعی و کوشش‌های وطن دوستانه و زحمت و تلاش‌های سازنده به خاطر حفظ استقلالیت و آزادی تاجیکستان، پیشرفت دولت و آبادی وطن به حساب می‌رود. ما و شما خوب در یاد داریم که در سال اول استقلالیت برای مردم تاجیکستان مرحله آزمایش بسیار سخت و سنگین تاریخی بود. از این لحاظ خاطر نشان می سازم که این روزهای آرام و آسوده به مردم ما با آسانی میسر نشدند. برای رسیدن به بزرگترین دستاورد زمان استقلالیت و صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی نائل شدن به زندگی با سعادت امروزه و بنیاد تاجیکستان نوین که حالا اهل بشر آن را میشناسد و اعتراف میکند. مردم شرمند تاجیک صادقانه زحمت کشیدند، مشکلات و محرومیت‌های نهایت وزنین را از سر گذرانیدند، فداکاری و جانثاری‌ها نشان دادند و قهرمانی‌ها کردند. در آغاز سالهای 90 عصر گذشته، زمانی که دولت صاحب استقلال ما اولین قدم‌های خود را می‌گذاشت، تاجیکستان با فتنه و دسیسه نیروهای افراطگرای داخلی و خواجگان خارجی آنها به گرداب مخالفت شدید سیاسی و بعداً به آتش جنگ تحمیلی شهروندی کشیده شد که آن باعث قربانی‌های زیاد جانی و خسارات بزرگ مادی و معنوی گردید. در آن ایام در فرصت بسیار کوتاه ارکان دولتداری و ساختار و مقامات دولتی فلج گردیده در کشور بی‌قانونی و بی‌حاکمیتی حکم فرما شد. در چنین شرایط نهایت مرکب و دشوار جمعیتی و سیاسی، یعنی در وضعیتی که در پایتخت کشور تشکیل و برگزار نمودن یگان چهارمین سیاسی غیر امکان بود، اجلاس تقدیرساز 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان در شهر باستانی خوجند برگزار گردید که در جریان آن نخستین قرارها جهت قطع جنگ و خونریزی، تامین نمودن ثبات و آرامی، سرجم ساختن ملت تاجیک و برقرارسازی ساختار انسانی قبول کرده شدند. باید گفت که ساخت آینده دولتداری تاجیکان اولین مراتب در همین اجلاس تاریخی پیشنهاد گردید. اگر در یاد داشته باشین، یعنی من هنوز در روزهای اول اجلاس ابراز داشته بودم که جانبدار دولت دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی هستند.
یکی از مهمترین رمزهای دولتی صاحب اسلامی ما پرچم ملی نیز در جریان همین اجلاس‌های تقدیرساز قبول کرده شد. با دستگیری و پشتیبانی مردم کشور و تدبیرهای اندیشیده حکومت نو انتخاب شده مملکت ما توانستیم که در یک مدت کوتاه با اجرای هدفهای فوری که در نزدمان قرار داشتند نائل گردیم. عموماً باید گفت که رسیدن به صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی و با همین راه از خطر نابودی نجات دادن دولت تاجیکان و از پراکندگی امین نگاه داشتن ملت تاجیک دستاورد بزرگترین تاریخی ما در زمان صاحب استقلالی می باشد که با آن محض به شرافت دستگیری و پشتیبانی صمیمانه مردم شریف تاجیکستان موفق گردیدیم. با وطن برگردانیدن بیش از 1 میلیون نفر گریزه ها که با مقصدی از پراکندگی نجات دادن ملت تاجیک در یک مدت کوتاه عملی گردید، اقدام مهمترین تاریخی در آن دوره مرکب وزنین به حساب می رود. این کار ما تجربه نادیر سازمان ملل متحد هم است. ما امروز شاهد هستیم که از بعض دولت‌ها 10 میلیون فراری شدند، از راه حصر شایبی نمی‌کنند، تمام دنیا را پریشان شدند، بر نگرداندند بر وطن اجدادی. شما می‌فهمید من که را در نظر دارم، حتی دور نمی‌رویم. بعد برقرارسازی حاکمیت کیهانی ضرورت قبولی کنستیتوسیون نو به میان آمد تا که اساسهای بنیادی جامعه، شکل اداره دولت و دیگر ارزش‌های دولتداری معین کرده شد. 6 نوامبر سال 1994 اولین مراتبه در تاریخ تاجیکستان صاحب اختیار کنستیتوسیون یعنی سند سرنوشت با راه رایپرسی عمومی خلقی قبول گردید و من بعد در اساس آن ما با اصلاحات کیهانی آغاز کردیم. آن همین تجربه یعنی با راه رایپرسی یعنی با راهی که مردم خودش هم محاکمه کردند، هم اشتراک کردند و هم کنستیتوسیون را خودشان قبول کردند، رای دادند، در تاریخ دولتداری تاجیکستان بار اول است و در تاریخ کشورهای سابق اتحاد شوروی بعد روسیه دوم کشوری است که با طریق رایپرسی کنستیتوسیون خود را قبول کرده است. یعنی من گفتنی هستم که از روز اولی که ما سر حاکمیت آمدیم، از تاریخ جلسه تاریخی 16 شورای عالی ما با تکیه به مردم کردیم، به خلق کردیم. هر قدمی که گذاشتیم با مصلحت مردم کردیم، با دستگیری و پشتیبانی کل مردم تاجیکستان کردیم. در ماده یکم این حجت تقدیرساز ساخت دولتداری نوید تاجیکان معین کرده شد و تاجیکستان با اراده مردم دولت صاحب اختیار، دموکراتی، حقوق بنیاد، دنیوی و یگانه اعلان گردید. در کنستیتوسیون آمده است، خود مردم قبول کرده است که همین ماده کنستیتوسیون را نه یگان احزاب سیاسی، نه یگان سازمانی جمعیتی، نه یک پارلمان، نه حکومت کسی دیگر کردن نمیتواند. در اساس کنستیتوسیون پارلمانت کسبی دو پالاتگی، قواهای مسلح، دیگر ساختارهای نظامی، مقامات حفظ حقوق، ساختارهای حاکمیت قانونگذار
اجرایی و سودی یعنی شاخه‌های علاید حاکمیت دولتی تأسیس داده شدند. در زمینه خصوص منبع نشان دولتی و سرود ملی همچون رمزهای دولتداری تأسیس گردیدند. انسان و حقوق و آزادی‌های او ارزش عالی اعتراف شده، خلق چون بیانگری صاحب اختیاری و سرچشمه یگانه حاکمیت دولتی اعلان گردید. شکل‌های گوناگون مالکیت اساس اقتصادیات تاجیکستان اعتراف گردیده، فعالیت آزاد اقتصادی، صاحبکاری، برابر حقوقی و حفظ حقوق صاحب ملکی کفالت داده شد. طبق سیاست بشر دوستانه با فرمان پرزیدنت مملکت درباره بازداشتن تطبیق جزای قتل از 3 اپریل سال 2004 که در زمینه آن قانون داخلدار قبول کرده شد، با جزای قتل و اجرای آن در کشور مراتور اعلام گردید. این کار حتی در بعضی کشورهای دموکراتی پیشرفته تا حالا عوض نکردند. علاوه بر این در دوران استقلال 17 مرتبه قانون درباره عفو، قبول و نسبت به 170,000 نفر تطبیق گردیده، آنها از ادای جزا آزاد کرده شدند. از جمله 7 سپتامبر سال 2021 به مناسبت جشن 30 سالگی استقلال دولتی قانون عفو قبول کرده شد که طبق آن 11,500 نفر از جوابگری جنایتی و ادای جزا آزاد گردید. همزمان با این در زمان صاحب استقلالی 4 مرتبه قانون عاید به عفو شهروندان و شخصان حقوقی کشور بنابر قانونی گردانی مبلغ‌ها و مال و ملکشان قبول و عملی گردانیده شد که با بهتر گردیدن فضای سرمایه‌گذاری و رشد فعالیت صاحبکاری تأثیری مثبت رسانید. در این دوره برای گذشت از اقتصادی معمولی و بنفشه‌گیری به نظام نوی مناسبت‌های اقتصادی یعنی اقتصاد بازرگانی اصلاحات فراگیر عملی کرده شد. جهت برقرار ساختن نظام فلج شده اداره دولتی، آغاز نمودن روند برقرارسازی بعد جنگی، عملی گردانیدن دگرگونسازی‌های ساختاری و من بعد تأمین نمودن گوناگون شکلی مالکیت، فراهم آوردن شرایط مساعد برای صاحبکاری و سرمایه‌گذاری، تشکل دادن نظام ملی بودجه و انداز و پولی و قرضی، رشد ساحه‌های واقعی اقتصاد و انکشاف بخش اجتماعی، بسیار تدبیرهای ثمره‌بخش عملی کرده شدند. حکومت مملکت هدف‌های استراتژی ملی یعنی تأمین نمودن استقلالیت انرژتیکی، برآمدن از منبع کمیونیکاسیونی و تبدیل دادن مملکت به کشور ترانزیتی، حفظ امنیت آزقواری و دسترسی اهالی به غذای خوش‌صفت، صنعت کنانی با سرعت مملکت و وسیع نمودن شغل پرمحصول را تدریجاً عملی کرده ایستاده است. در نتیجه از 10 ساله دوم دوران استقلالیت رشد باثبات اجتماعی اقتصادی کشور آغاز گردیده. ما برای رسیدن به هدف عالی خود یعنی بلند برداشتن سطح و صفت زندگی اهالی کارهای زیاد را به انجام رساندیم. در 20 سال اخیر رشد میانه سالانه اقتصادیات در سطح 7.5% تأمین گردیده. مجموع محصولات داخلی مملکت از 1.8 میلیارد سامانی سال 2000 تا 95 میلیارد سامانی در سال 2021 و درآمد بودجه دولتی از 252 میلیون سامانی به 28 میلیارد سامانی رسانیده شد. یعنی مجموع محصولات داخلی قریب 53 برابر و بودجه دولتی 111 برابر زیاد گردیده. حجم مجموع محصولات داخلی به هر نفر اهالی بیش از 30 برابر افزایش.
در این دوره در کشور زیاده از 2000 کارخانه استحصالی بنیاد گردیده. حجم استحصال محصولات صنعتی نسبت به سالهای اولی صاحب استقلالی قریب 4 برابر افزایش پیدا کرد. همچنین دستهای کشاورزی جهت استفاده ثمرناک آب زمین و حفظ امنیت آذوقه‌واری مملکت بار اول در تاریخ دولت صاحب اختیارمان اصلاحات کلی گذرانیده شده. استفاده زمین به صاحب اصلی آن دهقان واگذار گردید که یکی از دستاوردهای مهمترین دوران صاحب استقلالی به حساب می رود. هنوز در سالهای آغاز استقلالیت، یعنی در سالهای بسیار وزین 1992 1998 حکومت مملکت با مقصد تامین نمودن اهالی با محصولات آذوقه و پیشگیری کردن گرسنگی 75,000 گکتار زمین را همچون زمین‌های پرزیدنتی تقسیم نمود. علاوه بر این در 20 سال اخیر 138,000 گکتار زمین از جمله 52,000 گکتار از حساب زمین‌های آبی به 1,400,000 عائله برای بنیاد منزل اقامتی جدا کرده داده شد. این رقم ها را شما مقایسه کنید. با مردم درست فهمونید. من اشاره کردم 1,400,000 عائله 138,000 گکتار پایانتر میگویم با شما خودتان مقایسه کنید. یعنی 8,800,000 نفر اهالی کشور امکانیت پیدا کردند که شرایط اقامتی خود را بهتر نمایند. برای چی؟ با حساب میانه امروز هر یک عائله تاجیک را 6 از 4 نفر تشکیل میکنند. انا حساب کنید. خاطر نشان میسازم که در زمان 70 سال پیشین با همگی با 530,000 عائله مملکت 77,000 گکتار زمین داده شده بود. مقایسه کرده ایستان چند برابر زیاد است. شما ناز میدانید در دوران زمان استقلالیت که در یک عائله قریب 5 6 تا 7 عائله حتی فرزندان را عائله دار کرده بودند. 10 15 20 نبیره در یک عائله همه سرجم بودند که بسیار پرابلم های دیگر هم پیدا می شد، عائلوی دیگر. در این دوره در کشور 54,000 گکتار زمین های نو آبیاری گردیده. همزمان با این هر سال در میدان قریب 200,000 گکتار زمین آبی کشت تکراری زراعت عملی شده ایستاده است. در نتیجه در زمان استقلالیت مدنیت استفاده بری زمین کلاً بهتر گردیده. از یک قطعه زمین آبی گرفتن 2-3 حاصل با حکم عنعنه درآمد که برای به مراتب زیاد شدن استحصال محصولات کشاورزی مساعدت کرده ایستاده است. با همین راه افزایش حجم استحصال محصولات کشاورزی تامین گردیده. از 11 میلیارد سال 1992 با 40 میلیارد سامانی در سال 2021 رسانیده شد. یعنی قریب 4 برابر افزایش یافت. باید گفت که امروزها زیاده از 90% استحصال محصولات کشاورزی به بخش خصوصی راست می‌آید. این نشان دهنده از همه بزرگ کشاورزان مملکت در روند رسیدن به یکی از هدف‌های استراتژی حفظ امنیت آذوقه‌واری کشور، مخصوصاً در شرایط 2 سال اخیر پی هم آمدن خشکسالی و
کمابی گواهی می‌دهد. محض به شرافت زحمت آنها فراوانی بازار استعماری تأمین گردید و مردم ما از جهت تأمینات با مواد آذوقه تنقیصی نکشیدند. بنابراین به همه کشاورزان مملکت برای زحمت صافدلانه اشان سپاس و منتداری بیان می‌نماید. برای تأمین نمودن رفت آمد بی‌ممانعت مسافران و حمل و نقل مال و محصولات در تمام فصل‌های سال بین منطقه‌های کشور، اینچنین رهایی بخشیدن مملکت از بنبست کمیونیکاسیونی و به کشور ترانزیتی تبدیل دادن آن 59 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی به مبلغ 24 میلیارد سامانی عملی گردیده، 2400 کیلومتر راه، 326 پول، 6 نقبی ماشینگذار و 219 کیلومتر راه آهن ساخته به استفاده داده شد. کشوری که نو ارورته جنگ تحمیلی شهروندی رها یافته، این کاری آسان نبود. با عملی نمودن کارهای ذکر گردیده ما سال 2017 با یکی از هدفهای استراتژی خود نائل شده تاجیکستان سه پارچه را به قلمرو واحد تبدیل دادیم و توسط دالان‌های نقلاتی با کشورهای همسایه و دیگر ممالک دور و نزدیک خارجی پیوستن آن را تأمین نمود. با مقصد رسیدن به استقلالیت انرژتیکی و استفاده ثمربخش نیروی برق در دوران صاحب استقلالی 287 نیروگاه برقی آبی خرد و بزرگ، 1500 کیلومتر خطهای انتقال برقی بلند شدت، 50 زیرستگاه بلند شدتی برقی بنیاد و تجدید و در مجموع 75% انفراستراکچور انرژتیکی کشور از نو سازی گردید. 75% تمام سیستم انرژتیکی مملکت. در این دوره ما بیش از 2000 مگاوات اختیارهای انرژتیکی علاوگی بنیاد کردیم. در نتیجه سال 2011 در تاریخ نوین تاجیکستان سیستم یگانه انرژتیکی به وجود آورده شد و استواری فعالیت ساحه تأمین گردید. در 20 سال اخیر به کشور بیش از 150 میلیارد سامانی سرمایه خارجی از جمله 59 میلیارد سامانی سرمایه مستقیم جلب کرده شد. تنها برای رشد ساحه صنعتی کشور بیش از 35 میلیارد سامانی سرمایه مستقیم خارجی جلب گردید. حکومت مملکت در این دوره در ساحه انرژتیک، نقلیات، کشاورزی، معارف، تندرستی، حفظ اجتماعی، خواجگی منزل و کمونالی و دیگر ساحه‌ها لایحه‌های سرمایه‌گذاری دولتی را با مبلغ 91 میلیارد سامانی تدبیر نمود. جهت رشد ساحه‌های علم و معارف، تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی در این مدت از حساب همه سرچشمه‌های مبلغ‌زاری بودجه دولتی زیاده از 97 میلیارد سامانی روانه گردید. در 30 سال استقلالیت دولتی 3240 مؤسسه نوی تعلیمی برای 1,400,000 خواننده ساخته و استفاده داده شد. من در زمان شوروی در زمان پیش همگی 4,500 مؤسسه تعلیمی داشتم که یک خیلش تاریخ 40 50 60 ساله دارد. حالا شماره خوانندگان در مملکت 2,200,000 را تشکیل می‌کند. لیکن برای مهیا کردن شرایط باز هم درجه عالی تحصیل ما باز هم جدی کار کردن ما در کار من مفصل‌تر باز در پایان‌تر استفاده می‌گذارم.
در زمان صاحب استقلالی در کشور 173 مؤسسه تعلیمی تیپ نو، لیسه، گیمنازیا، مکتب پرزیدنتی، مکتب بین المللی و مؤسسه تعلیمی برای خوانندگان بالایاقت اینچنین 196 مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی و عمومی خصوصی بنیاد گردیده و استفاده داده شدند. در این مؤسسه 150,000 نفر خوانندگان با تحصیل فرا گرفته شدند. در زمینه تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی 39 مؤسسه تعلیمی نو و در زمینه تحصیلات عالی کسبی 28 مؤسسه بنیاد گردید و شماره آنها متناسباً به 144 و 41 رسانیده شد. سال خوانش جاری شماره شاگردان مؤسسه تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی زیاده از 120,000 نفر و دانشجویان مؤسسه تحصیلات عالی کسبی 245,000 نفر را تشکیل کرد که شماره شاگردان مؤسسه تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی نسبت به سال 1991 1.6 برابر و دانشجویان 3.5 برابر زیاد می باشد. در زمان صاحب استقلالی شماره جوانان با استعداد که برای تحصیل به خارج کشور فرستاده می شوند سال به سال افزایش یافته در سال تحصیل 2021 به بیش از 42,000 نفر در 25 دولت خارجی رسیده است. هر سال بیش از 5,000 نفر ما چنین جوانان صاحب استعداد را انتخاب کرده روان کرده ایستادیم. همه کلانسالان میدانند انگشت شمار در زمان 70 سال پیش از جمهوری تاجیکستان به خارج برای تحصیل روان کرده میشد. در این دوره 2723 انشاءات ساحه تندرستی از جمله 1546 انشاءات با مبلغ 3.5 میلیارد سامانی از حساب بودجه دولت بنیاد و مورد استفاده قرار داده شد. در زمان استقلالیت از جانب دولت و حکومت بر رشد صاحبکاری و سرمایه‌گذاری توجه مخصوص ظاهر گردیده. تا امروز به صاحبکاران و سرمایه‌گذاران زیاده از 110 امتیاز و سبکی‌های اندازی و گمرکی پیشنهاد کرده شدند و شماره ساختارهای بقایگیری دولتی فعالیت صاحبکاری از 4 به 1 مهلت بقایگیری از 49 تا 35 روز کم کرده و طوری رایگان برای مانده شد. در کودکس انداز در تحریر نو که عمل آن از 1 ژانویه سال 2022 آغاز می گردد با مقصد صنعتی کنانی با صورت کشور رشد صاحبکاری و سرمایه‌گذاری و به این وسیله تشکیل کردن جاهای نوی کاری اولین مراتبه در دوران صاحب استقلالی نه تنها امتیاز و سبکی‌های ذکر گردیده نگاه داشته شدند بلکه با وجود تاثیر منفی آنها با قسم درآمد بودجه دولتی باز علاوه‌اً سبکی‌های زیاد پیشنهاد گردیدند. کودکس را در بین مخصوصاً صاحبکاران در بین اهالی خوب کار کردند. نه همه کودکس را میخوانند میدانند، نه همه صاحبکار. با واسطه تلویزیون، رادیو، واسطه اینترنت خب دانند صاحبکارها که چگونه امتیازات دولت برای آنها مهیا کرده است. بر زمین شماره اندازها از 10 تا 7 نامگوی کم گردیده معیارهای یک چند نمودی آنها پس کرده شدند. طوری که بارها ذکر نمودم هدف عالی دولت و حکومت مملکت بهتر کردن شرایط زیست و بلند برداشتن سطح و صفت زندگی مردم وطن عزیزمان می باشد. در این جاده در 20 سال آخر 3 حجت استراتژی پس کردن سطح کمبزاعتی، 2 برنامه بلند برداشتن سطح نیکوحوالی مردم و استراتژی دراز مدتی رشد کشور قبول و عملی گردیده
حالا تطبیق استراتژی ملی رشد برای دوره تا سال 2030 و 176 برنامه دولتی ادامه دارد. برای تطبیق استراتژی و برنامه مذکور در 20 سال اخیر از حساب همه سرچشمه‌های مبلغ‌زاری 174 میلیارد سامانی روانه کرده شد. جهت حل مشکلات اجتماعی اهالی کشور تنها در دایره نقشه کارهای آبادانی و بنیادکاری به مناسبت 30 سالگی استقلالیت دولتی در 3 سال اخیر زیاده از 25,000 انشاءات و بناهای استحصالی و اجتماعی و انفراستراکچور ساخته و استفاده داده شده است. با استفاده از فرصت به کل مردم شهرآمد کشور از جمله و همه صاحبکاران وطن دوست و شخصان سخاوت پیشه که به افتخار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی در روند کارهای آبادانی و سازندگی وطن بخصوص در بنیاد انشاءات ساحه‌های معارف و تندرستی سهمی بسا ارزشمند گذاشتند، سپاس و منتداری صمیمی بیان می‌نمایم. سلامت. در نتیجه کارهای انجام داده شده و عملی سازی استراتژی و برنامه‌های ذکر گردیده در ظرف سالهای استقلالیت در مملکت بیش از 3 میلیون جایهای کاری دائمی و موسمی تأسیس داده شده. شرایط زندگی ساکنان مملکت تدریجاً بهتر گردیده ایستاده است. از جمله در این دوره مزد میانه مهنت 87 برابر، اندازه نفقه 80 برابر و درآمد پولی اهالی 75 برابر افزایش شد. در 30 سال صاحب استقلالی شماره اهالی کشور از 5.5 میلیون تا 9.8 میلیون نفر یعنی 1.8 برابر زیاد گردید و سال 2022 اهالی تاجیکستان به 10 میلیون نفر میرسد. سال 2020 درازعمری اهالی به 75.1 سال برابر شد که این نشان دهنده نسبت به سال 1991 5 سال زیاد می باشد. نشان دهنده های فقط عمومی 40%، فقط مادران هنگام تولد 73% و فقط کودکانی تا 5 ساله 85% پس گردید. سطح کمبیزایتی از 83% سال 1999 به 26.3% در سال 2019 کاهش داده شد که از جمله مهمترین دستاوردهای دوران صاحب استقلالی به حساب می رود. از بلند شدن سطح زندگی اهالی کشور در زمان صاحب استقلالی اینچنین نشان دهنده‌های زیرین گواهی می‌دهند. من اینا برای ملامت کردن مردم نه، من به خاطر آوردن که مردم داند که ما در کجا قرار داشتیم و امروز در کجا قرار داریم، چی سطح زندگی داشتیم، به کجا رسیدیم. اگر شماره مشتریان علاقه تلفنی سال 1991 همگی 277,000 نفر را تشکیل کرده باشد، امروز سال 2021 شماره تنها مشتریان علاقه تلفنی موبیلی بیش از 8 میلیون نفر رسیده است. حالا استفاده برندگان شبکه اینترنت در کشور زیاده از 4.5 میلیون نفر را تشکیل می‌کند. سال 1991 در حدود جمهوری تاجیکستان همگی 216,000 ماشین صبورای شخصی
ба қайд гирифта шуда буд. яъне дар замони 70 сол танҳо дар 20 соли охир 730 000 мошини сабукрав ворид гардида. дар солҳои истиқлолият аз ҷониби аҳолӣ зиёда аз 320 000 воситаҳои нақлиёт ва дигар техникаи таъйиноти гуногун хусусӣ гардонида шудааст. яъне аҳолии мамлакат дар замони истиқлолият соҳиби беш аз 2 миллион воситаҳои нақлиёт ва дигар намуди техника. 2 миллион. дар солҳои истиқлолият ба кишвар беш 875 000 воситаи нақлиёт ва дигар техника барои истифодаварии бахши хусусӣ ворид гардидааст. ман он чизе ки гуфтам дар маҷмӯъ беш аз 2 миллион. ин чизе ки ба қайд гирифта шудааст. танҳо дар 10 соли охир барои истифодаи алоқаи мобилӣ аз ҷониби аҳолии мамлакат 30 миллиард сомонӣ хароҷот шудааст. мо ба ширкатҳои мобилӣ ки 90% ширкатҳои хориҷӣ аст ҳар сол 3 миллиард сомонӣ маблағ дода истодем. мегӯем ки маблағ надорем. фақат гап монд 30 миллиард аст. ин 3 миллиард доллар агар ин маблаға бар нерӯгоҳи бархуди роғун равона мекардем вақт нерӯгоҳи роғуна сохта будем. 3 миллиард ин пули кам нест. ин аз киссаи мардум баромада истодааст. агар маблағ надошта бошад телефон намегирад, пули телефон намесипорад. мо маданияти истифодабарии телефони мобилирам дида мода кун. хурсандии зиёд накунем. оянда проблемаҳои саломатӣ пайдо мешавад. бениҳоят ҷиддӣ. махсусан саратони майнаи сар ва дигар касалиҳо. ина ягон кас пинҳон карда наметавонад. наврасонро эҳтиёт кардан дакор. ҳоло бозича шудааст телефон, дигар компютер барои кӯдакои ҳатто нав таваллуд. оқубатшро андеша карда монда. агар доираҳои бахши хусусиро дар кишвар ба арзиши пулӣ ифода намоянд, пас он аз ҳисоби арзиши амволи ғайриманқул ва дороиҳои молиявии ширкату корхонаҳои бахши хусусӣ дар маҷмӯъ он чизе ки ба қайд аст. ман фикр мекунам аз ин бо зиёдтар ғайри вай аст. 400 миллиард сомониро ташкил медиҳад. ҳоло ки дар вақт замони пеш аз истиқлолият мафҳуми бахши хусусӣ умуман вуҷуд надошт. мебахшед агар як чархи трактор медоштед ҳамун замон мебурда маҳкамат мекард. аз куҷо ёфтӣ? агар соли 2000 пасандозҳои аҳолии мамлакат ҳамагӣ 93 миллион сомониро ташкил карда бошад, пас соли 2021 ба 10 миллиард сомонӣ расидааст, яъне 109 баробар афзоиш ёфтааст. ман онче ки дар боло ишора кардам, дар замони истиқлолият 1 миллион 400 000 оилада соҳиби замини навзиявлигӣ додем, хона бунёд карда инсон. хонаро бепул сохта мешавад? не. ин нишонаи чи аст? ҳама гуфтагиҳои ман ин як қисмаш. ҳатто дар деҳот таҳлил карда баромада, ман тамоми аз аввал ки кор кардам мефаҳмам, бисёр маҳдудиятҳо буд. мо ҳамаи иро ки аз замони истиқлолият бекор кардем, дар замони соли 1991 дар деҳоти кишвар ки беш аз 70% аҳолии мо дар деҳот зиндагӣ мекунанд, маҳдудиятҳои зиёд барои нигоҳ доштани чорво буд барои аҳолӣ. иноро ки мо бекор кардем, 2.5 миллион ҳамагӣ саршумори чорвои майдаи калон буд. аҳолида имрӯз беш аз 8 миллион.
این چیز بقای گرفته شده این 50% مردم از روی خود هم ترس که پروکورور نلاگ دیگر میکنن نشانه میدهد 8 میلیون زیاد سرشمار در مالکیت خصوصی در دست دیخانه است. این خوب است. خدا که با بایگری خلق تاجیک از این دست زیاده کند نه که ما سرفایز سرشته کاری را فراموش کردن می‌باشیم. همه این را من برای آن گفته ایستادم که کشوری که ما تا سال 2000 از سال 1991 با کشمکش‌های داخلی مشغول بودیم. ما با اقتصادیات از سال 2000 وقتی تیجی آرامش مشغول شد. طور بارها تاکید کرده بودم ما تلاش داریم که برای هر یک ساکن مملکت شرایط زندگی شایسته را مهیا سازیم و همه نقشه و برنامه‌های ما محض به خاطر عملی گردانیدن همین هدف عالی دولت قبول و عملی کرده میشد. با وجود کارهای انجام داده شده و دستاوردهای ذکر گردیده همچنین جهت حل پوره مشکلات موجوده حکومت مملکت وظیفه دار است که می‌بد نیست با مسائل بلند برداشتن گوناگون سمتی و رقابتناکی اقتصادی ملی، گسترش روند رقمی کنانی اقتصاد، تطبیق اقتصاد سبز، صنعتی کنانی با سرعت، استفاده تکنولوژی اینواتسیونی و رشد نیروی انسانی افضلیت داده در این زمینه رشد استوار و صفتناک اقتصاد ملی را تامین نماید. از جمله در 5 سال می‌بعد رشد میانه سالانه اقتصادیات در سطح نکم از 7% و حجم مجموع محصولات داخلی به هر نفر اهالی با در نظر داشت تا 11 میلیون نفر افزایش یافتن شماره ساکنان کشور باید تا 2 برابر زیاد کرده شود. یعنی سال 2026 شماره اهالی مملکت ما به 11 میلیون نفر میرسد. این چنین زیاده از 870 کارخانه صنعتی تأسیس داده حجم استحصال محصولات صنعتی به 95 میلیارد سامانی رسانیده صادرات آن 2 برابر افزایش داده شد. حصه صنعت در مجموع محصولات داخلی کشور به 26% رسانیده در این روند گوناگون سمتی استحصالات صنعتی تامین کرده شد. بنابراین اهمیت بزرگ ساحه صنعت در رشد میانبرده مملکت، حل مسائل اجتماعی و اقتصادی و تامین نمودن اجرای وظیفه‌های هدف‌های استراتژی ملی از جمله روند صنعت کنانی با صورت کشور پیشنهاد می‌نمایم که سالهای 2022 2026 یعنی تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی تاجیکستان سالهای رشد صنعت اعلام کرده شود. در این دوره باید بیش از 500,000 جایهای نوی کاری تأسیس یافته درآمد پولی اهالی بیش از 2 برابر زیاد گردد و حصه طبقه میانه اهالی به 45% رسانیده در نتیجه سطح کمبیزاتی تا 15% کاهش داده شد. حکومت مملکت بر رشد ساحه معارف و تعلیم و تربیت نسل نورس همیشه اهمیت اولین درجه میدهد. با این مقصد در 5 سال میانبرده باید بیش از 1000 انشاءات ساحه معارف در همه زمینه‌های تأسیسات ساخته به استفاده سپرده شد. با عملی سازی لایحه‌های بزرگ بنیاد و تجدید انشاءات انرژتیکی مملکت ما اطمینان داریم که در 7 سال آینده
اقتدارهای انرژتیکی کشور را به 10,000 مگاوات رسانیده با یکی از هدفهای استراتژی دولت یعنی استقلالیت کامل انرژتیکی موفق شویم. حکومت مملکت با در نظر داشت تغییریابی گلوبالی اقلیم و ضرورت رشد انرژتیکی سبز باید تا آخر سال 2022 استراتژی رشد اقتصادی سبز در جمهوری تاجیکستان را قبول کرده تطبیق آن را تأمین نماید. همچنین جهت رقمی کنانی با مرام اقتصاد ملی و تشکل دادن زمینه تکنولوژی آن به اصلاحات ساحه علاقه تقویت بخشیده گزارش تدریجی به اقتصاد رقمی و خدمت رسانی‌های رقمی در همه ساحه‌ها تأمین کرده شد. تأکید می‌سازم که این واقعیت و طلبات زمانی معاصر میباشد. در بعض از ساحه‌ها علاقه نتیجه‌های دلخواه داده ایستاده است. من در نظر دارم خدمات گمرک. حل سری وقتی مسائل اجتماعی اهالی و فراهم آوردن شرایط جهت زندگی ارزنده مردم از جمله برای منتظم تأسیس دادن جایهای نوی کاری، زیاد نمودن حجم درآمد اهالی، بلند برداشتن مزد مهنت کارمندان، نفقه و استیپندیاها از جمله مسائل مهمترین در این دوره میباشد. با در نظر داشت این و با مقصد تقویت بخشیدن سطح حفظ اجتماعی اهالی پیشنهاد می‌نمایم از 1 ژانویه سال 2022 مزد مهنتی عمل کننده خدمتچیان حربی کارمندان مقامات حفظ حقوق 25% و دیگر کارمندان این مقامات 20% زیاد کرده شود. از 1 ایول سال 2022 مزد مهنت کارمندان مقامات حاکمیت و اداره کننده دولتی، مؤسسه‌های معارف، فرهنگ، ورزش، تندرستی، مؤسسه‌های ساحه حفظ اجتماعی و دیگر تشکیلات و مؤسسه‌های ساحه حفظ اجتماعی و دیگر تشکیلات و مؤسسه‌های بودجتی، همچنین استیپندیای دانشجویان و دیگر نمودهای استیپندیا 20% زیاد کرده شود. از 1 ایول سال 2022 اندازه نفقه عمل کننده نفقه گران یتیمی کول و نیم یتیمان بنابر محروم شدن از سرابان به اندازه 25% از اندازه حد اقلی نفقه از روی سن سال مقرر گردیده زیاد کرده شود. حد اقل مزد مهنت از 1 ایول سال 2022 50% زیاد کرده اندازه آن در حجم 600 سامانی مقرر کرده شود. حکومت مملکت وظیفه دارد است که جهت عملی نمودن اقدام مذکور تدبیرهای ضروری را راه اندازی نماید. با مقصد مساعدت به حل مسائل شغل اهالی ضرور است که کنسپسیای رشد شغل پرمسئول در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 همچنین برنامه‌های میان ملتی تطبیق آن قبول و عملی کرده شد. وابسته به این بار دیگر تاکید می‌نمایم که حکومت مملکت وظیفه دارد است تا سال 2026 شهروندان از 18 ساله بالا را که کسب و هنر ندارند با کسب و هنر آموزی جلب کرده جهت سراسر صاحب کسب گردیدن اهالی تدبیرهای علاوه‌ای را راه اندازی نماید. در 5 سال آینده
1 میلیون نفر شهروندان کشور باید صاحب کسب گردانیده شوند. علاوه بر این ضرور است که صفت تحصیلات و کسب آموزی در مؤسسه‌های تعلیمی بهتر کرده اختصاص هنرهایی که برای بازار مهنت ضرورند تأسیس داده جهت با شغل تأمین نمودن ساکنان مملکت بخصوص جوانان و زنان و بانوان تدبیرهای قطعی اندیشیده شد. تنها از حساب رشد ساحه‌های خدمت‌رسانی از جمله سیاحی، مالیوی و بانکداری، نقلیات و کمونیکاسیون و دیگر بخش‌ها باید تا 200,000 جای نوی کاری تأسیس داده شد. همچنین در مرحله‌های کنونی و میبعده رشد کشور ادامه بخشیدن اصلاحات جهت مکمل گردانیدن نظام اداره دولتی و تأمین نمودن ثمره‌ناکی آن ضرور میباشد. در شرایط مرکب اقتصادی و گیوسیاسی جهان نزاع‌های تجارتی، افزایش تحریم‌ها، تغییریابی اقلیم، بالاروی نرخ محصولات عضوی در جهان، پنجشوی بیماری سیریاتی کووید 19 و دیگر عامل‌های منفی به اقتصاد ملی تاثیرگذار حکومت مملکت تمام چاره‌های پیشگیری کننده را اندیشیده ایستاده است که در نتیجه سال 2021 سرعت رشد اقتصادی به بیش از 9% برابر گردید. رشد اقتصادی در این دوره از حساب افزایش حجم استحصال محصولات صنعتی به 22%، محصولات کشاورزی 6%، مبلغ‌زایی به سرمایه اساسی 23% و گردش سودا 13% تامین کرده شد. سال جاری قسم درآمد بودجه دولتی اجرا شده درآمد پولی اهالی نسبت به نشاندهنده‌های سال 2020 15% افزایش یافت و به زیاده از 75 میلیارد سامانی برابر گردید. اگر ما چاره‌های پیشگیری کننده دایر به کووید 19 نمیگذراندیم و مردم را تاکید نمی‌کردیم و به کار سفربر نمی‌کردیم چنین نتیجه به عمل نمی آمد. ما چنین نتیجه را نائل نمی گشتیم. این زحمت خودی مردم تاجیکستان است. تقسیم کردن آسان. ولی در کشور ذخیره و امکانیت ها برای بلند برداشتن نشاندهنده های ماکرو اقتصادی و نیکوحوالی مردم هنوز خیلی زیاد است. از این رو حکومت مملکت را ضرور است که در سال 2022 برای ثمره‌ناک استفاده نمودن امکانیت و اقتدارهای موجوده نائل شدن به نشاندهنده‌های دورنمای رشد اجتماعی اقتصادی و در سطح نکم از 8% تأمین نمودن سرعت رشد اقتصادی ملی تدبیرهای علاوه گیرنده شد. در نتیجه تطبیق سیاست ثمره‌بخش مالیه دولتی از جمله در سمت تأمین ثبات مالیوی، تکمیل نظام اندازبندی و بلند برداشتن ثمره‌ناکی اداره مالیه دولتی، حجم درآمد بودجه دولتی در سالهای صاحب استقلالی منتظم افزایش شد. در ادامه این روند سال 2022 درآمد بودجه دولتی در حجم 33 میلیارد سامانی پیش بینی گردیده است که نسبت به سال 2021 19.4% زیاد می باشد. همچنین خراجات به ساحه‌های اجتماعی سال به سال زیاد شده. سال 2022 حصه آن در حجم عمومی خراجات بودجه دولتی به 43.8% برابر می گردد. بنابراین وزارت مالیه وظیفه‌دار است که یکجا با دیگر وزارت اداره و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی برای اجرای سریع و صفتناک قسم درآمد بودجه دولتی، بلند برداشتن ثمره‌ناکی و شفافیت خراجات آن، بهتر نمودن نظارت، مکمل سازی اودیت بیرونی و اداره کنی نیروی انسانی تدبیرهای مشخص را عملی نماید. علاوه بر این جهت گزارش به استانداردهای بین المللی حسابات مالیوی به طور پوره تطبیق نمودن برنامه‌های معاصر به حسابگیری عملیات مالیوی و وسیع جاری کردن
رقمی کنانی در ساحه چاره‌های سودمندانه میشد. در دوران صاحب اسلامی شماره تشکیلات‌های قرضی در کشور با 63 و قواعدهای ساختاری آنها به 1850 رسانیده شد. سرمایه نظام بانکی کشور نسبت به سال 2000 130 برابر افزایش شد. حجم پس‌اندازها قریب 100 برابر زیاد شده. حالا بقیه آنها 10 میلیارد سومانی را تشکیل می‌دهد. حجم عمومی قرض‌های داده شده در دوام سال‌های صاحب اسلامی 117 میلیارد سومانی را تشکیل کرده. از جمله در سال 2021 13 میلیارد سومانی قرض داده شده است که 37% آن به صاحبکاری استحصالی روانه گردیده است. ولی این نشان‌دهنده‌های ذکر شده حالا هم به طلبات رشد کشور جوابگو نیستند. رشد ساحه‌های واقعی اقتصادیات، فعالناکی بخش خصوصی و گردش سودای خارجی از نظام بانکی وابسته می باشد، ولی تا هنوز در سمت تطبیق سیاست پولی و قرضی، سالمگردانی نظام بانکی و پیشنهاد قرض‌های دسترس و دراز مدت مشکلات زیادی حل طلب باقی می‌ماند. از این لحاظ ضرور است که جهت زیاد نمودن قرض‌های امتیازناک دراز مهلت خصوصاً برای صاحبکاری استحصالی، پیشنهاد خدمت‌رسانی‌های باصفت با استفاده از تکنولوژی‌های رقمی و گزارش پرره به حساب برابرکنی غیر نقدی، اینچنین هرچی بیشتر جلب کردن سرمایه داخلی و خارجی به نظام بانکی تدبیرهای قطعی اندیشیده شد. همزمان باید دایر به زیاد کردن شماره بانک‌ها، تقویت بخشیدن نظام اداره‌کنی شفاف و بلندبر داشتن حجم سرمایه آیین‌ناموی تشکیلات‌های قرضی چاره‌جویی کرده شود. عموماً تشکیلات‌های قرضی از آن جمله بانک‌ها با بانک ملی، بانک دولتی، امانتگزاری، امانت بانک و دیگر تشکیلات‌های قرضی سپارش داده می‌شود که در دوره میانه مهلت، یعنی در 5 سال آینده، جهت همه ساله افزایش دادن حجم قرض‌ها و در سال 2026 به 30 میلیارد سومانی رسانیدن حجم قرضدهی تدبیرهای مشخص است. با وجود تاثیر بیماری سیرویاتی کووید 19 در سال 2021 به ساحه گوناگون اقتصاد ملی در حجم عمومی بیش از 6.8 میلیارد سومانی سرمایه خارجی، از جمله 2.5 میلیارد سومانی سرمایه مستقیم خارجی جلب کرده شد که نسبت به سال 2020 حجم سرمایه 42% و سرمایه مستقیم خارجی 39% زیاد می باشد. با حکومت مملکت سپارش داده می شود که جهت تقویت بخشیدن جلب سرمایه خارجی، خصوصا سرمایه مستقیم، برای بخش‌های صنعت کارکرد منتظم چاره‌جویی نماید. ضرور است که در 5 سال آینده حجم سرمایه‌گذاری مستقیم نسبت به مجموع محصولات داخلی تا 10% رسانیده شد. حالا در مملکت 82 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی با مبلغ بیش از 42 میلیارد سومانی عملی شده ایستاده است. ولی احتیاجات ساحه‌های مختلف کشور از جمله ساحه‌های اجتماعی و در سمت بنیاد انفراستراکچور ضروری هنوز هم زیاد میباشد. از این رو ضرور است که کارها را دایر به جلب مبلغ‌های امتیازناک تقویت بخشیده در 5 سال آینده به اقتصاد ملی بیش از 60 میلیارد سومانی سرمایه خارجی جلب کرده شد. در این روند جهت جاری نمودن نظام الکترونی پیگیری مراجعت سرمایه‌گذاران در دایره روزانه یگانه و تهیه ترتیب راه‌اندازی همکاری الکترونی با سرمایه‌گذاران در همه سطح‌های مقامات دولتی باید چاره‌های عملی اندیشیده شد. همچنین تا آخر سال 2022 روند بقایه‌گیری سوبیکت‌های صاحبکاری در دوام 24 ساعت از جمله به طرز الکترونی برآمده شد. حاضرین گرامی، عملی‌گردانی هدف استراتژی صنعت کنانی با صورت کشور امکان می‌دهد که رشد استوار ساحه صنعت همچنین تولید کننده ارزش بلند الهه شده
таъмин гардида дар ин раванд даҳҳо ҳазор ҷойи нави корӣ ташкил карда шуд. дар замони соҳибистоқлолӣ шумораи корхонаҳои санъатӣ ба 2360 расонида шуд. то соли 1992 дар кишвар ҳамагӣ 360 корхонаи санъатӣ вуҷуд дошт. танҳо соли 2021 256 коргоҳу корхонаи нав бо 2500 ҷойи корӣ ба фаъолият оғоз намуд. аммо با وجود امتیاز و سبک‌های زیادی پیشنهاد گردیده امکانیت و اقدارهای استفاده نشده برای باز هم تیزانیدن سرعت صنعت کنونی هنوز زیاده. زیرا ذخیره‌های بزرگ اشیاء خام وطنی امکان می‌دهد که توسط کارکرد پوره معدن از جمله متال‌های رنگه و قیمت‌بها اینچنین کارکرد محصولات کشاورزی و رستنی‌های شفابخش، ساحه‌های صنعت متالورگی، سبک و خوراکواری و داروسازی رشد نموده در نتیجه حجم استحصال محصولات صادراتی و عوض کننده واردات افزایش یابد و صنعت کنونی با ثروت مملکت تامین کرده شود. از این لحاظ برای تشکیل کارخانه‌ها با تکنولوژی‌های معاصر پارک‌های اینواسیونی و تکنولوژی، مرکزهای کارکرد اطلاعات و با این وسیله تأسیس دادن جایهای نوی کاری و استحصال محصولات نهایی دارای ارزش بلند علاوه شده باید تمام تدبیرهای ضروری اندیشیده شود. در دوام 5 سال آینده یعنی در دایره سالهای رشد صنعت توسط تأسیس کارخانه‌های نو، برقرارسازی اقدارهای موجوده، افزایش دادن حجم استخراج کندانه‌های فایده‌ناک و کارکرد معدن با فعالیت آغاز کردن باز یکچند کارخانه بزرگ ساحه معدن آید به کارکرد نهایی اشیاء خام با تأسیس هزارها جای نوی کاری امکان پذیر می باشد. با این مقصد وزارت صنعت و تکنولوژی نو و کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی را ضرور است که یکجا با ساختار و مقامات مربوطه برای جلب سرمایه مستقیم چاره‌جویی نمود. همچنین در 5 سال می‌آینده برای تأمین کردن رشد صنعت سبک دایر به تأسیس 5 مجموعه کارکرد نهایی نخ پخته با جلب بیش از 11 میلیارد تومانی چاره‌های عملی اندیشیده. علاوه بر این با در نظر داشت فراهمسازی عامل‌های هوسمندگردانی در کارخانه‌های صنعتی از فعالیت بازمانده از جمله کارخانه‌های نساجی در اختیار دولت قرار داشته نظام اداره‌کنی کارپراتیوی راه‌اندازی و با جلب بخش خصوصی فعالیت ثمرناک آنها هرچه زودتر تأمین کرده شد. جهت رشد ساحه پیله‌پروری و شاهی و اطلس و ادرس بافی برای تأسیس هزارها جای نوی کاری بخصوص برای زنان و بانوان امکانیت می‌دهد، ساختار و مقامات دخلدار را ضرور است که استفاده ثمرناک امکانیت‌های موجوده را تأمین نماید. در رابطه با این زمین تودزارها به مدت 10 سال از پرداخت انداز یگانه زمین اینچنین شخصان حقوقی که با کارکرد پیله و استحصال متاعهای شاهی، اطلس و ادرس و دیگر مصنوعات بافندگی دستی مشغولند از پرداخت اندازها پوره آزاد کرده شوند. شنیدم این ساحه که قریب از بین رفته است در سالهای اخیر برای چی من این ساحه را از نو برای احیا کردنش را پیشنهاد کردم. این یک ساحه هست عموما ساحه کشاورزی در تمام دنیا دولت‌های پیشرفته دیگر اساسی مردم جای کاری در ساحه کشاورزی است. در ما پیش از همه همین ساحه میتواند صدها هزار زنان و بانوان و دختران ما صاحب جای کار شوند در خانه های خودشون. ما این ساحه را تاریخاً
اطلس شاهی بافی یکی علنهای دیرینه تاریخی خلق ماست. اینا از نو برقرار احیا کردن مانده. توت نهالی توت از زمان شورای کد حال صاحبی میکند و با پیلکاران میفروشد، این جنایت است. چون که در زمان شوروی توت مالکیت دولت بود. یگان کسایی نه می آوردن میشناندن برای پیلکارا به یگان وی تامین میکردن. موادی همچون خوراکه حالا میفروشن. این جنایت است. این کار کردن در کار نیست. گپ درباره شماره میلیاردها نفر زنان و بانوان را وای کردن ممکن حاضر همین اطلس وای 70% از خارج واردات شده است. 70% ما معلومات داریم. چی ما هنر نداریم؟ نه آخر خراجات زیاد را طلب میکنه. مردم به شغل مشغول میشه. درآمد میگیرن، زندگیشو میکنه. هنر میکنه. در سمت رشد ساحه‌های مختلف صنعت ضرور است که گزارش با تکنولوژی اینواسیونی خصوصا تجهیزات کم مصرف برقی تامین گردیده. در این زمینه استحصال محصولات رقابتناک با استفاده از انرژی سبز وسیع جاری کرده شد. با حکومت مملکت سپارش داده می شود که جهت تهیه و وسیع استفاده نمودن تکنولوژی‌های معاصر در ساحه‌های مختلف اقتصاد مملکت استراتژی ملی ذهنی سونی را قبول و تطبیق نماید. وابسته به طلبات ساحه صنعت ضرور است که با مسئله بلندبرداشتن صفت تحصیلات، تکمیل نقشه‌های تعلیمی در مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی کشور و تیار کردن متخصصان کسب‌های نو اعتبار جدی داده شود. بعد به نزدیکی با آموزشگاه کسبی تکنیکی رقم 40 در زمان شورایی که من در آنجا تحصیل کرده بودم سفر کرده دیدن کردم. دوستان عزیز، این زمان گذشته بود. هزار کسب‌های نو پیدا شد. با اون متدای کهنه، با اون برنامه‌های کهنه، میبخشید با اون کنسپکت‌های کهنه ما صاحب کسب کردن نمیتوانیم، نه جوانان نه کلاس. هزار بخره 2 ماه، بعضنش 1 ماه، 3 ماه، 6 ماه صاحب کسب میشد، سرتیفیکات میگیرد، جای کار میاد. این کارات جدی مشهور شدن در کار. فقط یک برای برنامه‌اش تلویزیون جناب یاله آن نگاه که من کار کردستم نه. نتیجه کار خطی. موجودیت اختیارهای فراوان انرژتیکی مملکت از جمله عامل‌های کلیدی رشد ساحه صنعت به حساب می‌رود. حالا برای رشد میبعده ساحه تطبیق 18 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی با مبلغ 16.6 میلیارد تومان عملی گردیده ایستاده است. امروز در کشور ما 98% نیروی برق از منبع‌های برقرار شونده انرژی یعنی اساساً با استفاده از نیروی آب استحصال گردیده. تاجیکستان از روی پاییزی استحصال انرژی سبز 6م کشور پیشرفته سیاره میباشد. اینچنین تاجیکستان از روی کم بودن حجم پرتاب گازهای گلخانه‌ای نیست یکی از جاهای بلندترین را اشغال می‌کند. ما قریب که نمی‌پرتابیم با از این لحاظ استحصال و استفاده انرژی سبز از جمله افضلیت‌های رقابتناکی اقتصادی کشور ما به حساب می‌رود. در این سمت حالا در تاجیکستان لایحه‌های بزرگ بنیاد نیروهای برقی آبی عملی گردیده ایستادند
و در 7 سال آینده از حساب بنیاد نیروگاه راغون و تجدید نیروگاه‌های برقی آبی نارک، سربند و قیراقون اقتدار انرژتیکی مملکت علاوه به 4000 مگاوات افزایش داده می شود. با وجود این استفاده وسیع دیگر منبع‌های برقرار شونده انرژی از جمله نیروی آفتاب و شمال با منفعت بوده. در این سمت اساس ناکنی سه لایه با اقتدار عمومی 260 مگاوات آغاز گردیده است که در 5 سال آینده تطبیق کرده می شود. اینچنین با مقصدی به تغییریابی اقلیم مطابق گردانیدن اقتصاد ملی، حفظ محیط زیست و بهتر نمودن وضع اکولوژی مملکت، واردات نقلات برقی به کشور یعنی الکتروموبیل ها، الکتروبوس ها، ترالیبوس ها و مانند اینها از پرداخت‌های اندازی و گمرکی پوره آزاد کرده شد. ما حساب کردیم در 1 سال از خارج کشور در 1 سال بیش از 700 میلیون دلار فقط سوزشواری بود. 700 میلیون دلار. وابسته به این حکومت مملکت را ضرور است که جهت تدریجاً مهیا ساختن انفراستراکچور و دیگر شرایط ضروری برای استفاده چنین واسطه‌های نقلیات در قلمروی کشور چاره‌جویی نمود. حکومت مملکت با استفاده از تمام امکانیت‌ها جهت حل مسائل بنیاد و از نوسازی را منتظم چاره‌جویی کرده ایستاده است. امروز دستهای نقلیات تطبیق 13 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی با مبلغ عمومی زیاده از 11 میلیارد تومان ادامه دارد که برای با کشور دارای شرایط معاصر ترانزیتی تبدیل یافتن تاجیکستان مساعدت می‌کند. سال 2021 لایحه‌های ساختمان و تجدید راه‌های ماشینگرد آبی گرم، نورآباد، هلبوگ، تیمورملیک، کانگور، دنگره، لیوکند، باختر، قطعه‌های قلعه خوب، ونج، شهرهای دوشنبه، کلمه، قزلقلعه، باختری، شهرهای دوشنبه، باختر، بیکاباد، باباجان، غفورов، کانیبادام، ساختمان پل از بالای دریای پنج در موضع کاکل ناحیه فرخار و دریای غوند در شهر خارو، تجدید راه ماشینگر و بنیاد دالان‌های ضد ترمه در موضع برسم ناحیه شغنان شروع شده. یعنی بعضانشان کارهای شروع گردید از ماه مارت اپریل امساله به واسطه کارهای ساختمانی شروع می‌گردند. در 5 سال آینده یعنی سالهای 2022-2026 با ساختمان و تجدید راه‌های ماشینگرد گلستان فرخار، جلال‌الدین بلخی قبادیان شهریتوس، دنگره گلستان کلاب، روشان خارو کلمه، خوجند کانیبادان و خوجند اشت آغاز می‌گردد. در دام سالهای 2022-2026 زیاده از 1000 کیلومتر راه‌های ماشینگرد، 53 پل، 7 نقل و 5 دالان ضد ترمه بنیاد کرده می شود که قسمی زیادی آنها دارای سطح بین‌المللی می باشد. ساختمان یکی از ساحه‌های مهم اجتماعی و اقتصادی انعکاس کننده رشد کشور و سطح و صفت زندگی مردم می باشد. تنها سال 2021 در کشور در حجم 12.2 میلیارد تومانی کارهای ساختمان و وصلگری اجرا گردیده است که
нисбат ба соли 2020 20% зиёд мебошад. дар ин муддат ба маблағи беш аз 3,5 миллиард сомонӣ фондҳои асосӣ ба кор андохта 1,2 миллион метри мураббаъ манзилҳои иstiqomatӣ ва иншооти дигар ба истифода дода шудаанд. доир ба масъалаи соҳа бори дигар таъкид менамоям ки кумитаи меъморӣ ва сохтмон мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар мақомоти марбута ҳангоми таҳия ва татбиқи нақшаҳои генералии шаҳрҳо ва шаҳраку деҳоти мамлакат ба нақшагирию бунёди иншооти иҷтимоию сайёҳӣ ва дигар иншоотро бо риояи ҳатмии қоидаву меъёрҳои шаҳрсозӣ ва сохтмон санъати баланди меъморӣ истифодаи васеи унсурҳои меъмории милливу замонавӣ технологияҳои муосир ва масъолаи сифатноки сохтмон таъмин намояд. илова бар ин ҳангоми лоиҳакашӣ зарур аст ки пеш аз ҳама сохтмони мактабҳо боғчаҳои кӯдакон марказҳои саломатӣ ва дигар инфраструктураи иҷтимоӣ ва коммуникатсионӣ ба нақша гирифта дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо бунёди ҳатмии биноҳои истиқоматии баландошиёна пешбинӣ карда шавад. яъне мебаъд дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо шаҳракҳо танҳо бунёди биноҳои баландошиёна аҳолӣ бениҳоят зиёд шуда истодааст. хоб мо наметавонем он заминҳои барои кишоварзӣ машғул аст пурра ба истиқомат яъне ба хонаҳои баландошиёна гузашта намода кор аст. ҳукумати мамлакат дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар баробари амалисозии ислоҳоти соҳаи кишоварзӣ ҷиҳати дастгирию пешрафти бахшҳои мухталифи соҳа як қатор барномаҳоро қабул ва амалӣ намуд. барои рушди соҳа дар ин давра аз ҳамаи манбаъҳои маблағзории давлатӣ беш аз 18 миллиард сомонӣ аз ҷумла дар доираи татбиқи 29 лоиҳаи сармоякзории давлатӣ 9,4 миллиард сомонӣ равона карда шуд. илова бар ин барои соҳа имтиёзҳои зиёди андозаи гумрукӣ муқаррар карда шуданд ва дар натиҷа ҳама бахшҳои соҳа ба пешравиҳои назаррас ноил гардиданд. масалан дар давоми 20 сол шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ аз 21 ба 200 расонида шуда истеҳсоли гӯшти парранда 9 баробар зиёд гардид. ҳамина дар яке аз ҷаласаҳои ҷанбастии сол чанд сол мо муҳокима кардем. воридоти гӯшти парранда дар баъзан солҳо авҷаш то 65-70 ҳазор тонна расида буд. воридот маблағи 50-55 миллион доллар валюта берун мерафт. хоб дар натиҷаи барномаҳои амалӣ карда шуда имрӯз истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ хоб зиёд гардида воридот 21 баробар кам шуд. ҳамагӣ 3000 тоннаро ташкил кард. ман фикр мекунам як сол паси дигар ҳаминам дигар ворид намегирад. на маҳсулоти тухм на гӯшти парранда 100% аз ҳисоби истеҳсоли ватанӣ таъмин мекард. барномаҳои амалӣ кардани барномаи рушди моҳипарварӣ бениҳоят ман соҳибкорро ҳама тарафа аҳсан ва дастгирӣ мекунам. корҳои хеле зиёде карда истанд. занбурии асалпарварӣ беш аз 5000 тонна истеҳсол карданд. ҳоли содиротро баромонданд ба аврупо, ба амрико, ҷопон ва кишварҳои арабӣ содирот бо коркарди технологияи ҳозиразамон. ай ҷойкорӣ. инчунин дастгириҳои давлатӣ ва имтиёзҳои пешниҳодшуда боиси рушди соҳаҳои боғу токпарварӣ, чорвадории паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбурии асалпарварӣ гардиданд. дар натиҷаи амалисозии барномаҳои рушди соҳа дар замони истиқлолият майдони боғу тозор дар мамлакат 3,6 баробар ва истеҳсоли меваи ангур 4,3 баробар афзоиш шуд.
اگر میدان عمومی باغ تازارات سال 1991 امگی 56,000 گکتار را تشکیل کرده باشد، پس در سال 2021 این نشان دهنده به 202,000 گکتار رسانیده شد. من خودتان حساب کنید هر یک گکتار ده یک نفر جای کاری چقدر میشه؟ ما یک نفر میگیریم یک گکتار باغ 150 قریب 160,000 جای کاری. حالا که در وقت موسم جمع‌آوری حاصل و دیگر کار کرده و صدها هزار دیگر کارگران موقتی با جلب می‌کنند. در نتیجه عملی سازی برنامه‌های ساحوی و امتیازهای پیشنهاد نموده حکومت مملکت ساحه‌های مذکور با مرام ترقی کرده، تنها از این حساب در ساحه کشاورزی زیاده از 700,000 جای نوی کاری تأسیس داده شد. این کم نیست. بر زمین با مقصد دستگیری در شرایط تغییر آبی اقلیم و آفت‌های طبیعی بخصوص خشکسالی و آبخیزی پنجشوی بیماری کووید 19 در 2 سال اخیر و پیشگیری کردن تاثیر منفی آنها، کشاورزان مملکت در سال 2021 از پرداخت انداز از استحصال کنندگان محصولات کشاورزی یعنی انداز یگانه آزاد کرده شدند. اقدام مذکور باعث 6% افزایش یافتن استحصال محصولات کشاورزی در سال جاری نسبت به سال قبلی گردید. در نتیجه فراوانی بازار استعمالی کشور با مال و محصولات اساسی نیاز مردم تامین کرده شد. تا زمان استقلالیت طلبات اهالی با گوشت و کارتوش اساساً از حساب واردات تامین می‌گردید. اگر سال 1991 به جمهوری تاجیکستان زیاده از 150,000 تن مواد گوشتی وارد کرده شده باشد و زیاده از 325,000 تن کارتوش با مقصد استعماری برای تامینات اهالی، حالا با این مقصد به کشور نه محصولات گوشتی وارد میشه نه کارتوش، دو محصولات اساسی دارد. استحصال کارتوش که من در یک سخنرانی خود تکرار باز میگویم به خاطر به یاد شما میرسم. ما حساب کرده برآمدیم در زمانهای پیش از همه سالی که استحصال کارتوش به درجه عالی حاصلناکی بلند 160,000 تن استحصال گردیده است. حالا بیش از 1 میلیون تن. این هم کم است. اهالی قریب 2 برابر زیاد شد. طلبات هم زیاد. طلبات در بازار استعمار خیلی زیاد. یعنی من با این گفتنی هستم که در دنیا کار نمیشدگی نیست، فقط ذوق داشتن مونده کار. همزمان با این سال 2021 بیش از 200,000 تن میوه سبزیجات صادرات شده است که نسبت به سال 2020 70,000 تن زیاد است. این کم البته. ما باید میلیون‌ها تن صادرات کنیم. در رابطه با این یک نکته مهم را خاطرنشان می‌سازم. همه ما خوب مشاهده می‌کنیم که سالهای آخر و خصوصاً 2 سال آخر در کشور ما و بسیار مملکت‌های دنیا خشکسالی و کمبارشی ادامه دارد. طبق معلومات رسانه‌ها و سازمان ملل متحد امروزها در 10 کشور سیاره گرسنگی ادامه دارد. در چنین شرایط ما باید به استفاده ذخیره و امکانات‌های موجوده پیش از همه زمین و آب منتظم زیاد کردن حجم استحصال محصولات غذایی و در برابر این به مسئله صرفه و سرشته‌کاری نهایت جدی مناسبت کنیم. همزمان با این ساختار و مقامات دخلدار ضرور است که استراتژی و برنامه‌های ساحوی را پوره تطبیق نموده دایر بر رشد تخم پروری، برابر داشتن حاصلناکی زراعت‌ها، زیاد کردن حجم استحصال محصولات کشاورزی، تامین نمودن رشد صنعت کارکرد و خوراکواری، اینچنین تقویت اقتدار صادراتی کشور تدبیرهای سری وقتی اندیشه. حاصلناکی را بلند برداشت.
به سوای تخمی پروری سوای کشاورزی روش کردن نباشد تجربه کشورهای همسایه منطقه آسیا مرکزی را به اینا آموزیم همکاری داشته باشیم. هموطنان عزیز، در دوران صاحب اسلامی ما بنیاد معارف ملی وارد گردیدن به فضای تحصیلات بین المللی را هدف مهمترین و سمت افضلیتناک سیاست اجتماعی دولت و حکومت مملکت قرار داد. زیرا ما چنین میشماریم که بنیاد ملت از معارف آغاز می‌یابد و غمخواری نسبت به معارف سرمایه‌گذاری برای رشد نیروی انسانی و آینده آباد دولت و وطن میباشد. به معارف یگان ساحه رشد نمی‌کند. من میدانم از اول سیاستی من میدانیتان دوستان عزیز، ژاپن هم آباد شده است، سنگاپور هم پیشرفته شده است، کره جنوبی هم وی کرده است، همش از حساب دیگر دولت‌های پیشرفته. من پایان‌تر نیستم میگذارم حساب چی؟ سرمایه را بر کجا روانه کردن؟ سرمایه را بر رشد انسانی. خب به معارف یگان قدم پیش رفته نمیتوانیم. به معارف، به رشد ساحه معارف. سلامت باشید. بار دیگر تاکید میکنم، زیرا من چنین میشمارم که بنیاد ملت از معارف آغاز می‌یابد و غمخواری نسبت به معارف سرمایه‌گذاری برای رشد نیروی انسانی و آینده آباد دولت و وطن میباشد. با وجود آنکه روند تحصیل در مؤسسه‌های تعلیمی به نظام معین در آمده است، ضرور است که برای باز هم بلند برداشتن سطح و صفت تحصیلات، آماده کردن کادرهای بلند اختصاص، آموختن زبان دولتی، تاریخ و فرهنگ باستانی خلق تاجیک، بالا بردن ذوق و رغبت خوانندگان با آموزش فنهای ریاضی، دقیق، طبیعی، تکنولوژی و اطلاعاتی و اسکود کردن زبانهای خارجی، مخصوصاً زبانهای روسی و انگلیسی توجه اولین درجه ظاهر کرده شد. من برای چی دائما تاکید میکنم زبانهای روسی و انگلیسی دو زبان از 6 زبان سازمان ملل که قبول کرده است، همچون زبانهای معاشرت بین المللی دو زبان، زبان روسی و زبان انگلیسی است. با این مقصد رهبران مؤسسه‌های تعلیمی را ضرور است که با مسائل بلند برداشتن سطح دانش و کسبیت آموزگاران در همه زمینه‌های تحصیلات، بخصوص آموزگاران مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی، تکمیل اختصاص و بازآموزی و تربیت آموزگاران جوان بلند اختصاص و با طلبات زمانه جوابگوی در همه زمینه‌های تحصیلات اعتبار اولین درجه. در رابطه با این به وزارت معارف و علم سپارش داده می شود که برای آماده کردن آموزگاران فنهای ریاضی دقیق و طبیعی با زبانهای خارجی در دانشگاه‌های رویه آموزگاری گشادن شعبه‌های علاوه را پیش بینی نماید. عموما ضرور است که تعلیم زبانهای خارجی مخصوصاً روسی و انگلیسی در تمام فاکولته و شعبه‌های مکتب‌های عالی باز هم بهتر برآورده شود. زیرا تاجیکستان قریب با 180 دولت دنیا رابطه بین دیپلماتی و با 130 کشور مناسبت‌های تجارتی و اقتصادی دارد. خب ببینم ما وزارت ادارات به کار قبول میکنیم دانشجویانی که ختم کردن و دیگر ساختارهای دولتی خصوصی حتی سایه‌کاری هم روند، لیکن دانشجو کادر جوان که دیپلم معلومات عالی
کسبی وی گرفته است زبان خارجی را نداند چیکار کرده میتواند؟ چیکار؟ آیا اون موفق میگردد؟ حتی به صاحبکاری، به تجارت زبان خارجی عادی گفتار دانستنش در کار است. با کشورهای خارجی با همتای خود با کدام زبان نداند با کدام زبان. اکثریت یک چیز دیگر هم است. من حاضر اشاره کردم که قریب 42,000 استعدادهای جوانی ما به خارج کشور روان کردند. برای چی؟ چون که در بعضی دانشگاه و دانشگاه‌های عالی مملکت ما چنین فاکولته‌ها گروه‌ها نیست. آموزگاران سطح بلندی کسبی دانندگان زبان‌های خارجی نیست. برای مجبور میشن به دانشگاه و دانشگاه‌های عالی خارج بیرون روند. در زینه میانه در سکتور خصوصی تحصیل بکنند جوانان. از سیستم معرفی ما سیستم تیار کردن کادرهای آموزگاری خفا مانده است. آموزگار نمیداند زبان خارجی را. حالا که نه اینکه آموزگاران تنها زبانهای خارجی هر یک آموزگار است در مکتب میانه اقلا به قدر داند که با زبانهای خارجی دیگر داند با خواننده معاشرت کرده تواند. شرط نیست فقط معلم زبان روسی، معلم زبان انگلیسی. دیگر آموزگارا چی؟ وقتی مکتب میانه را ختم میکند در مکتب‌های خصوصی وای میکند دانشگاه من میپرسم بسیار در وقتی به کار قبول کردن یوریست اقتصادچی با کارهای دیپلماتی با وزارت دیگر زبان خارجی نمیداند. چرا نخواندی پسرم؟ این چی است؟ ما در کدام عصر زندگی کرده ایستادیم؟ چند سال شد ما در این باره گپ زده ایستادیم، سپارش دادیم. ما گشتن در قد کوچه برای که نگروسکا نیست. در برنامه کهنه است. همون برنامه های زمان کودک قدیم است. کنیسپکتور همون کهنه است. معلم آموزگار میارم کنیسپکتور کهنه را ورنگ میزند گذشت رفت. اکثریت آموزگارهای ما سیستم های نوی اطلاعاتی و دیگر قطعی کار کردن با دانشجویان و با آموزگاران را نمیفهمند، نمیدانند. از کجا صفت تعلیم و تربیت میشه؟ از کجا ما کادرهای بلند صفت و یک سطح بلندی کسبیت داریم میکنیم؟ ما خودمان فریب میکنیم. فقط شماره دیپلم میتیم، کاغذ میتیم. در اینجا هیچی نیست. ما از این متدی تعلیم باید دست کشیم. برعکس ریفرم کردن نکن. من فکر میکنم پیشنهاد کردن در کار جهت قانونی و حکومت جمهوری تاجیکستان عالمان دیگر آموزند بعد 10 سال اعضای حکومت، وکیلان مردمی، خدمتچیان دولتی همانهایی را قبول کردن در کار که 100% اقلا 2 زبان خارجی را و مثل زبان مادریشان میدونند. اینا حتما جاری کردن در کار. در دوران استقلالیت برای مؤسسه‌های تحصیلات میانه و عالی کسبی زیاده از 315,000 متخصصان رویه آموزگاری از جمله 115,000 نفر در مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی تیار کرده شده است. حالا در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی 129,000 نفر آموزگاران درس میگیرند. نه مقایسه کنید کجا رفتن اینا؟ کم باشه، با صفت باشه. تامینات مؤسسه‌های تعلیمی کشور با کادرهای آموزگاری در مجموع 98.7% را تشکیل می‌دهد. یعنی امروز در ساحه معارف مملکت 1680 نفر نمی‌رسد. این چیزی که رسمی است.
بالای زمین این قریب 10-20 هزار دیگر در مکتب ها با معلومات میانه آموزگاری میکنند. بعد طلب میکنیم که صفتی تعلیم و تربیت بلند برداشته شود، بچه های ما بیسواد نمونند. وزارت معارف و علم همچنین وظیفه‌دار کرده می شود که وابسته به طلبات روز و رشد تکنولوژی اطلاعاتی معاصر لایحه کنسپسیون گزارش و تحصیلات رقمی را تهیه کرده به بررسی حکومت مملکت پیشنهاد داد. حکومت تاجیکستان در 3 سال گذشته تمام چاره‌های ضروری را اندیشید که پیشرفت علمی وطنی تامین گردد. وابسته به طلبات اقتصاد ملی و رسیدن به هدف 4 استراتژی کشور، صنعت کنونی با صورت در سمت‌های جستجو و انکشاف کندنی‌های فایده‌ناک و رشد صنعت معدن، عالمان ما باید کارهای تحقیقاتی را وسعت دهند. اینچنین تهیه اصول‌های پیشگویی خطرهای احتمالی و تأثیر منفی عامل‌های گوناگون به اقتصاد ملی، خدمت‌رسانی‌های رقمی، پیشرفت انرژی سبز و اقتصاد سبز و در رابطه با این برآمدن آموزش همه‌جانبه منبع‌های الترناتیوی، اختراع‌کاری و نوآوری، کارکرد و تطبیق تکنولوژی‌های نوی کم مصرف و راه اصول‌های از اشیاء خام وطنی استحصال کردن دارواری و نوری‌های معدنی وظیفه اولین درجه عالمان کشور میباشد. عالمان جامعه شناس ما را ضرور است که یکجا بازیایان ایجادکار در شرایط جهانی شوی با مقصد حفظ ارزش‌های ملی، تاریخ و فرهنگ و زبان و ادبیات ملت کهن‌بنیادمان در راه به جهانیان هرچه بیشتر معرفی کردن تاریخ، تمدن و فرهنگ خلق تاجیک رسالت شهروندی ملی خود را به طور شایسته اجرا نماید. وابسته به تغییریابی اقلیم، بلندشوی به سابقه حرارت میانه کره زمین و پیامدهای منفی آن برای حیات انسان، عالم حیوانات و نباتات و پیرخ‌های کشور، عالمان ما آموزش، تحقیق و مانیتورینگ دائمی را در این سمت برآورده. راه و اصول‌های مطابق شوی با تغییریابی اقلیم را یکجا با عالمان منطقه و جهان کارکرد و عملی نمایند. فرهنگ همچون عامل اساسی تربیت معنوی و اخلاقی جامعه و معرفگر تاریخ همیشه تحت توجه حکومت مملکت قرار دارد. باید تذکر داد که از جانب حکومت تاجیکستان وابسته به تاریخ و فرهنگ و تمدن ملت کهن‌بنیاد تاجیک در داخل کشور و در عرصه بین المللی اقدامات زیاد عملی گردیده ایستادند. حفظ میراث فرهنگی مادی و غیر مادی ملت باستانی ما که گواه زنده تاریخ 6000 ساله خلقمان می باشد، وظیفه مهمترین ما وارثان این میراث بزرگ به حساب می رود. احیای ارزش‌های ملی و حفظ و ترغیب یادگاری‌های تاریخی و فرهنگی برای بلند برداشتن رویه وطن‌دوستی و وطن‌پرستی و خودآگاهی و خویشتن‌شناسی مردم، خصوصا نورسان و جوانان، بسیار مهم می باشد. به شرافت صاحب اختیاری ما ارزش‌های باستانی و رسم و آیین‌های نیک ملی‌مان را احیا کرده، آنها را به خاطر بلند برداشتن خودآگاهی و خودشناسی هموطنانمان و معرفی شایسته خلق کهن‌بنیادمان در عرصه جهان رشد داده ایستادیم که 6 مقام، فلک، نوروز، تیرگان، مهرگان و صده از جمله آنها می باشد. افتتاح بنای نوی کتابخانه ملی برای 10 میلیون نسخه کتاب در پایتخت مملکت شهر دوشنبه، برگزاری نمایشگاه بین المللی کتاب، آزمون‌های گوناگون مقصد آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است. نشر سلسله کتاب اختران ادب عبارت از 50 جلد به هر یک عائله کشور به طور رایگان دسترس گردیدن شاه اثر تاجیکان باباجان غفورов، تجلیل روز کتاب، بنیاد 10 تئاتر، قصرهای فرهنگ، کتابخانه‌ها
باغ‌های فرهنگ و فراخت در شهر و ناحیه‌های مملکت و سفرهای هنری اهل فرهنگ ما به ده‌ها کشورهای دنیا از مهمترین دستاوردهای دوران استقلالیت دولتی در ساحه فرهنگ ملی به شمار می‌رود. خاطرنشان می‌سازم که هدف ما از برگزاری و آزمون‌های علم، فروغ معرفت، تاجیکستان وطن عزیز من، فروغ صبح دانایی کتاب است و المپیادا و آزمون‌های گوناگون تقویت بخشیدن هویت ملی، حس افتخار از تاریخ و تمدن باستانی خلقمان، باز هم بلند برداشتن سطح سوادناکی و معرفتناکی مردم قبل از همه نورسان و جوانان، تقویت ذوق زیبایی پرستی آنها و پیدا کردن استعدادهای نادر از بین نسل‌های آینده ساز می‌باشد. طوری که مشاهده می‌گردد حالا در جامعه ما نسل نوی صاحب استعداد، علم و دانش دوست و فرهنگ پرور و زباندان به کمال رسیده ایستاده است و ما باید آنها را از هر جهت دستگیری نماییم. ذکر باید کرد که هدف از تشبس‌های تاجیکستان در بخش فرهنگ و معارف در همکاری بنیاد سازمان ملل متحد آید به فرهنگ، علم و معارف یونسکو تحکیم روند مکالمه آید به حفظ میراث فرهنگی، معرفی تاریخ قدیمه تاجیکان و فرهنگ باستانی و غنی ملتمان میباشد. سال 2021 در برابر نامبندی مشترک راه ابریشم، دالان زرافشان قراقم، 9 موضع میراث تاریخی و فرهنگی تاجیکستان بر روی خط مقدماتی یونسکو وارد کردید. همچنین پیشنهاد تاجیکستان آید به وارد نبودن 2500 سالگی شهرک قدیمه تخت سنگین بر روی خط جشنواره‌های یونسکو برای سالهای 2022-2023 پذیرفته شد. پنج روز پیش از جانب یونسکو باز یک نمونه میراث فرهنگ ملی ما فلک به فهرست میراث فرهنگی غیر مادی بشریت وارد کرده شد. یعنی فلک مثل نوروز جهانی گردید. ماه اکتبر سال جاری اولین بار در منطقه اروپا نمایش نگاره‌های تاجیکستان تحت عنوان تاجیکستان کشور دریاهای طلایی در آثارخانه گیمه فرانسه برگزار گردید. در دوام 3 ماه تاریخ و تمدن غنی ملت شرفمند تاجیک، موضعهای تاریخی سرزمین ما در عصرهای گوناگون، آثار فرهنگی و هنرمندی قدیمه و صنعت ناتکرار خلق تاجیک به مردم اروپا معرفی می‌گردد. رشد ساحه تندرستی. من پیشنهاد میکنم بعد برگردن نگار در خود موزه ملی گذاشتن در کار اعضای حکومت، وکیلان محترم، دیگر هیئت اینتلیجنسیا را برده بگذار همان اکسکورسوادایی که در آنجا معرفی کردن دعوت کنید که معرفی کنند. دانم بسیاری ها ما نمیخوانیم، نه میدانیم که چی است تاریخی گذشته خودم.
рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи солимии аҳолӣ яке аз бахшҳои муҳим мебошад. минбаъд низ ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати тоҷикистон боқӣ мемонад. таи 30 соли истиқлоли давлатӣ ҷиҳати беҳтар намудани солимии сокинони кишвар ва баромондани фаъолияти самарабахши ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ усулҳои муосири ташхису табобат роҳандозӣ гардида нерӯи зеҳнии соҳа ва инфраструктураи муассисаҳои тиббӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ таҳким ва тавсия пайдо кард. соли 1990 дар тоҷикистон 2860 муассисаи тиббӣ бо 52800 нафар корманд фаъолият дошт. ҳоло дар кишвар 4700 муассисаи тиббӣ бо 78800 корманд фаъолият дорад. дар давоми 30 соли истиқлолият барои соҳаи тандурустӣ 187,000 нафар табиб ва кормандони миёнаи тиббӣ тайёр карда шудааст. вобаста ба зиёд гардидани ҳаҷми маблағзории соҳаи тандурустӣ садҳо муассисаи нави тиббӣ бунёд ва бо таҷҳизоти муосири тиббӣ, нақлиёти санитарӣ ва дигар лавозимоти тиббӣ таъмин карда шуд. танҳо дар 3 соли охир, яъне солҳои 2019-2021 дар доираи нақшаи корҳои ободониву созандагӣ ба муносибати 30-солагии истиқлолият аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағзорӣ 1858 иншооти соҳаи тандурустӣ бунёд шудааст. ин дар 30 сол. 2807 дар 70 сол мо дар 30 сол 1850 муассиса вай кардем. ҳолосат ва сифати ташхису табобати беморон нисбат ба солҳои пеш хеле беҳтар гардида барои ташхису табобат ба кишварҳои хориҷӣ рафтани шаҳрвандон ба маротиб коҳиш ёфтааст. дар робита ба ин вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вазифа дорад ки барои таъмин намудани дастрасии бештари аҳолӣ бо хизматрасониҳои баландихсос ва махсусгардонидашуда ҷиҳати минбаъд низ ворид намудани усулҳои муосири ташхису табобат ва технологияҳои инноватсионӣ дар амалияи тиббии муассисаҳои соҳавӣ чораҳои заруриро амалӣ намояд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолиро зарур аст ки бо мақсади ташвиқи тарзи ҳаёти солим, ҳифзи саломатии аҳолӣ ва беҳтар гардонидани сифати хизматрасониҳои тиббиву иҷтимоӣ якҷо бо мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ заминаи моддиву техникии муассисаҳои тиббиву иҷтимоиро ҷонок намуда доир ба дастгирии мутахассисони ҷавон, баландбардоштани сатҳи касбияти кормандони соҳа ва якҷо бо дигар вазорату идораҳои марбута ва соҳибкорон дар самти таъмин кардани рушди саноати дорусозӣ аз ҷумла истеҳсоли доруворӣ аз гиёҳҳои шифобахши ватанӣ тадбирҳои мушаххас андешт. ҳоло муассисаҳои тиббии кишвар бо табибон 84% ва бо кормандони миёнаи тиббӣ 96% таъмин мебошад. дар 5 соли минбаъда муассисаҳои таҳсисоти олии касбиро аз рӯи ихтисосҳои тиб 13770 нафар ва муассисаҳои таҳсисоти миёнаи касбии тиббиро 47880 нафар хатм мекунанд. аз ин рӯ сохтору мақомоти марбута вазифа доранд ки камбудии мавҷударо доир ба норасоии кадрҳо дар 2 сол бартараф намоянд. таъкид месозам ки барои ҳалли ду масъалаи муҳимтарини соҳаи тандурустӣ тайёр кардани кадрҳои баландихсос аз ҷумла мутахассисони бемориҳои сироятӣ, вируссиносҳо ва рушди саноати дорусозӣ бояд тадбирҳои ҷиддӣ ва қатъӣ андешида шавад. ҳар сол ба кишвар
با مبلغ صدها میلیون دلار داروواری از خارج وارد شده است. هر سال ما مسئله رشد صنعت داروسازی را باید جدی حکومت مملکت در یک جایگی با صاحبکاران مشغول باشد که در سالهای آینده این را کمتر شدتش را پستر کند. و بینید کووید نشان داد که بسیار دولت ها برآوردن فروش کووید به دیگر کشورها قطع کردند. بعد چیکار میکنیم؟ اگر یگان ویروس دیگر پخش شود، یگان اینفکسیون دیگر پخش شود، اگر خود ما عالمان ما دانشمندان ساحه طب ما خودمان اختراع نکنیم، نداشته باشیم صنعت داروسازی، چیکار میکنیم؟ این کادرهای بلندی ساز شماره را من گفتم 187,000 لیکن تا حاضر کارمندان ساحه طب در شهر نوای مملکت نمیرسه. امروز در بسیار کشورهای دنیا موج نوی بیماری صورتی کووید 19 و فوت آدمان ادامه دارد. بنابراین به مردم کشور مراجعت کرده تاکید می‌نمایم که گرچند که این بیماری در کشور ما نیست، ساکنان مملکت باید بی‌پروا نباشند، به فارغبالی راه ندهند و این مسئله را هزل نشمارند. برعکس باید هوشیار احتیاطکار باشند و مصلحت و توصیه متخصصان و طبیبان را رعایت نمایند. آنهایی که از کشورهای خارجی میآیند باید حتما زیر نظارت طبیبان قرار داده شوند. چون این شخصان باید پیش از همه فکر اعضای عائله خود، خویشاوندان و جامعه را کنند. بینیدان اروپا، انگلیا، دیگر کشورها علاقه بینید چه تحریم های جدی دیده ایستادند. با اوج پنجم و ششم است. تا امروز 60% اهالی ایم کرده شده است و ضرور است که روند ایمگذرانی باز هم وسعت داده شود، زیرا یگانه راه مؤثر ایمن ماندن از این بیماری ایمگذرانی می باشد. جدی مشغول شدن در کار رهبران شهر نایاب، ولایت‌ها، جماعت‌ها و مردم تایشت. حاضرین محترم، نقش بانوان و زنان در اعمار جامعه دموکراتیک و دنیوی خیلی بزرگ می باشد. طبق معلومات آماری زنان 49% اهالی کشور را تشکیل می دهند. امروز در کشور ساحه‌ای نیست که زنان و بانوان تاجیک در آن فعالیت پرثمر نداشته باشند. حالا قریب 68% کارمندان ساحه تندرستی، بیش از 73% کارمندان ساحه معارف، 27% کارمندان علم و زیاده از 23% آنهایی که در ساحه کشاورزی فعالیت دارند زنان و بانوان می‌باشند. زنان و بانوان در برابر فعالیت در ساحه اجتماعی از جمله علم و معارف، خدمت دولتی، کشاورزی و صنعت، همچنین در ساحه نقلیات، انرژی، علاقه، ساختمان و معماری، بانکداری، مقامات حفظ حقوق و ترتیبات و در صف قواهای مسلح کشور نیز صافدلانه و صادقانه زحمت کشیده ایستاده‌اند. محض به همین خاطر بلند برداشتن مقام اجتماعی زنان از جمله در مقامات رهبری کننده همیشه در مد نظر حکومت مملکت قرار دارد. با در نظر داشت این و با مقصد عملی نمودن هدف‌های استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 جهت تا 30% رسانیدن خدمتچیان دولتی و تا 25% رسانیدن کادرهای رهبری کننده از حساب زنان و بانوان لیاقتمند در مهلت 3 ماه برنامه دولتی تربیت، انتخاب و جابجاگذاری کادرهای رهبری کننده از حساب زنان و بانوان بالیاقت برای سالهای 2023-2030 تهیه و به حکومت مملکت پیشنهاد کرده شد.
ما باید یک نکته مهم را همیشه در یاد داشته باشیم که زن مادر موجودی مقدس می باشد و همه سیاستمداران و دانشمندان و بزرگان عالم از جمله پیغمبر اسلام از دامان پاک مادر به دنیا آمدند و با شیر جانبخش او بزرگ شدند. واقعا مقام زن مادر در اسلام بسیار بلند می باشد و بیهوده نیست که در قرآن کریم سوره 4 به نام نیسا یعنی زنان نازل شده است. دوستان عزیز، برادران گرامی، در تربیت فرزند رولی کی بیشتر مشغول است؟ کی طفل را کی به دنیا میارد؟ طفل را کی به دنیا میارد؟ کی تربیه میکند؟ کی با تربیه فرزندان مشغول است؟ کی دانشمندش میکند؟ کی یارق به دستش میکند؟ مرشلش میکند؟ گدرانش میکند؟ نویسندش میکند؟ عالمش میکند؟ شاعر نویسند کی میکند؟ از کجا؟ همه خدمت ها در روزگار آیله داری وزمینی بر دوش زن است. همه یک طرف. یک شبانه روز زیده‌دار در سر گهواره اگر ما شما یک عمر خدمت مادر را کنیم، یک ذره یک شبانه روز خدمت مادر را در سر گهواره الله گفتنش نمیارزه. بنابراین با جا آوردن عزت و احترام مادران و زنان و بانوان و دختران سعی و تلاش به خاطر حل مشکلات آنها و فراهم آوردن شرایط برای علم و دانش آموزی و صاحب کسب و هنر گردیدن دختران وظیفه جانی ما می‌باشد. در زمان استقلالیت 11500 نفر دختران از ناحیه‌های دوردست کوهستان مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی کشور را با کوتای پرزیدنتی ختم کردند. در این دوره 222,000 نفر دختران مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی را ختم نموده، حالا باز 100,000 نفر دختران در این مؤسسات تحصیل کرده ایستادند. ما شرایط درجه خوب، درجه بهترین در دانشگاه و دانشکده‌های عالی مملکت برای دختران مهیا کنیم که آنها خوانند، کسب آموزند، هنر آموزند. از 42,000 نفر دانشجویان ما که در مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی کشورهای خارجی تحصیل دارند، زیاده از 8,000 نفرشان را دختران تشکیل می‌دهند. این شماره کم نیست. این جرأت در کار، سواد در کار، دانش در کار، زباندانی در کار، غیرت در کار.
حکومت مملکت با مقصد دستگیری و هوسمندگردانی جوانان لیاقتمند سعی معرفت و وطن دوست خویشتن شناس یعنی نسل آینده سازی ملت و دولت در 30 سال صاحب اقتداری تمام شرایط و امکانات‌های ضروری را فراهم آورده است. طی سالهای 2011-2020 در کشور قریب 30,000 انشاءات ورزشی ساخته شده است. از شماره عمومی انشاءاتی به افتخار 30 سالگی استقلال دولتی ساخته شده 23% را انشاءات ساحه ورزش تشکیل می‌دهد که این نتیجه توجه و غمخواری دولت و حکومت پیش از همه به نورسان و جوانان میباشد. جوانان آینده دولت و ملت، قوه پیشورنده جامعه و ذخیره استراتژی دولت و حکومت مملکت میباشد. من بارها تاکید کردم و امروز بار دیگر با افتخار ابراز می‌دارم که جوانان ما دارای حس بلند ملی و احساس گرمی وطن دوستی و وطن پروری بوده در مبارزه با همه گونه خطر و خطرهایی که ضد دولت و ملتند آماده می باشند و منفعت‌های ملی را از هر منفعت دیگر بالا می دانند. ما با جوانان باننگ و ناموس خود افتخار میکنیم و برای حل مسئله آنها می‌باید نیست تمامی تدبیرها را عملی می‌گردانیم. اطمینان کامل دارم که جوانان ما در دگرگونسازی‌های جامعه نوین با فعالانه اشتراک کرده در معرفی دولت ملی، حفظ ارزش‌های استقلالیت و رشد تاجیکستان عزیز بیش از پیش سهم می‌گذارند. تأکید می‌نمایم که ما در 1000 ساله سیوم و عصر پیشرفت بی‌سابقه علم و تکنولوژی‌ها، یعنی در عصری که تمام جنبه‌های حیات توسط سواد و دانش و علم و تکنولوژی‌ها اداره کرده می‌شوند، زندگی داریم. برای همقدم زمانه بودن و رشد دولت و جامعه را تأمین کردن، آموزش علم و دانش، خصوصاً علم‌های طبیعی، ریاضی دقیق و از خود کردن کسب و هنر راه یگانه و درست میباشد. زیرا با بیسوادی، جهالت و خرافات جامعه به جای نمیرسد. ما شاهد هستیم، دور نمیریم. تکرارا خاطر نشان می‌سازم که خرافات جهالت است و جهالت به انسان تنها بدبختی می‌آورد و باعث عقیمانی جامعه و دولت می‌گردد. بنابراین پدر و مادران عزیز باید شرایط مهیا سازند که نورسان و جوانان چی دختر و چی پسر باید خوانند، علم و دانش و کسب و هنر آموزند. در اصل نو کشورهای به حل دشوارترین مسئله موفق میشوند که از لحاظ ذهنی و تکنولوژی هستند پیشرفته. یک مثال عادی میارم، دور نمیرم، امریکا را اینجا نمیفراره. یک مثال عادی همه روزه امروز که تمام جامعه جهانی را به تشویش آورد، از آنجا ما شما. وقتی که بیماری کووید 19 همه‌گیر شد، راه نجات از آن یعنی واکسن را فقط کشورهای پیشرفته اختراع کردند. برای چی مونه؟ سوال برای چی مونه؟ بینید چند دولت دنیا واکسن را اختراع کرد؟ همان کشورهایی که از لحاظ ذهنی
علمی از حساب تکنولوژی تکنیکی پیشرفته هستند همونا اختراع کرد. ده 15 کشور باشه همینطور است یا نه؟ اگر واکسین نمیشد چیکار میکردیم؟ اگر من سوال دید اگر واکسین نمیشد کشورهای پیشرفته اختراع نمیکردن ما چیکار میکردیم؟ ما خود شاهد بودیم که این بیماری با خرافات تفاوت نمی شود. شاهد بودیم. همینطور است؟ چیکار میکردیم؟ این اثبات آن است که ما با تعلیم تربیت فرزندان با زمانه با جهان نو هزاره نو نگاه کرده قدم گذاریم با پیش با قفا عصری و فرهنگی عصری میانگی نه. بعضا تاریخ ما شما زود داریم میکابیم تاریخ جایی که آن چیزی که بهترین است برای انسان برای نسل ها پیشنهاد کردن ماده کار برای پیشرفت فکر کنیم برای آینده که با نسل های آینده چگونه کدام دولت را میراث میمونیم چگونه دولت را میراث میمونیم. اگر ما دو عصر پیش را حاضر مهیا کنیم زندگی کرده میتونیم در همون شرایطی که اولاد و اجدادای ما 1000-2000 سال پیش زندگی کردن همین شرایط اگر برگردیم همون در زندگی کرده میتونن مردم. یعنی ما هم قدم زمان باید باشیم. مخصوصا من به جوانان باز دیگر همچون دوست همچون رفیق همچون پدر چگونه که قبول میکنیتان رو آورین با علم هنر دانش کسب هنر آموختن زبان خارجی این را آموزیتان. من پایانتر با هم ایستاده میگذارم. در زمانی که علم تکنیک با صورت کیهانی پیش می رود به دانش زمانوی به کسب و هنرهای معاصر و به دانستن زبانهای خارجی زندگی کردن بسیار دشوار می گردد. برعکس کسی که علم و دانش و کسب و هنر دارد در زندگی هرگز خارزار و به کسی محتاج نمی شود و عمری با برکت ببیند. ما نسل آینده ساز را منبع نیست با استفاده از تمام امکانات ها دستگیری میکنیم. امروز ما مشاهده میکنیم میبینیم که کشورهای پیشرفته طیاره های بی سرنشین مسافربر در شهرها اتومبیل های تاکسی های بی سرنشین به سوژواری دیزلی گویم از شعاع آفتاب حرکت کردن طیاره ها گویم که روشنایی برگرفته زندگی را پیش بردن. یعنی همه چیزی که ما داریم از خارجی است از کشورهای پیشرفته. هر کس سوال با خودش دارد. اما تکنیک حتی لباس بدن ما را حساب کنیم میباشد حتی همون جای نماز و قالین و دیگری که وای میکنیم متاعی که سر میپیچانیم جلکی که میپوشیم متاع از کجا است؟ همون متاع از کجا است؟ آیا ما خودمان بافتیم؟ حالا که پخته داریم هنر نداریم. لباسی که ببر میکنیم از کجاست؟ یعنی ما همه بایگری ما کمک به اقتصادیات کشورهای پیشرفته و ترقی کرده است.
ما با اقتصادیات آنها کمک کرده ایستادیم، مال آنها را میخریم استعمال میکنیم. با این دولت داری کرده میشود؟ نه. ما شاهد هستیم که بعضا کشورهای بسیار بای هستند، از لحاظ ذخیره‌های بای نفت و گاز دیگر دارند، لیکن درباره سلامتی، درباره دیگر میبخشید بعضیش دندان در کند به خارج میرود که دوستای یک طبیبای اونجا بهتر است. از ما هم از اونجا متخصصان همین، مثلا خدمتچیان دولتی اعضای حکومت سرش در کند میدود به خارج، جناب عالی جواب ده که توبت میرود. اعتقاد به طبیبان خود نداریم، یعنی متخصصای وای نداریم. یعنی در عصر نو، هزارای نو نکنیتون برادران عزیز، می شود وقت میتون سخنهای مرا فراموش نکنید، مخصوصا پدر و مادرها. من میفهمم بعضا جهتی وایشان بسیار بلند است، لیکن آینده تقدیر فرزندا را از حالا بدبخت نسازید، به خرافات تلقین نکنید. ما شما سرماده آهن نمیگیریم، ما میگذاریم. آینده فرزندان چی میشود؟ در قدی کوچه میماند، محتاج میشود. من دائما در برآمدها تاکید میکنم دولت را کی آباد میکند؟ ما شاهد هستیم که دولت را کی آباد میکند؟ متخصص، معمار، مهندس، عالم، دانشمند، اختراعکار. من تاکید میکنم خدای تعالی بنده را حس کرده است، عقل داده است، چشم داده است، دست داده است، آب داده است، زمین داده است که بهره ور، محنت کن، کار کن، زندگی تبین. عقل کار فرما، بله با کارهای بد دست نزن، کسی را زیان نرسان، نیکی کردن به همه. برای همین هم با معارف، با ساحه معارف جوانان تمامی ما از باغچه شروع کرده تربیه مانا، برنامه از نو وای کرده ماده کن. آموزن، بچه ها آموزن، سواد آموزن، سواد زمانوی آموزن، تکنولوژی را وای کرده ماده کن است. ما از همه با خود دشمن نتراشیم، با همه کشورهای عالم همکاری که آماده کن. این اشیاء بود در زمان عصری و دیگر با همه کشورها همکاری کردن کن. تحملگرا بودن کن، تحملگرا بودن کن. هموطنان گرامی، با پیشرفت جامعه مناسبت‌های جمعیتی پیوسته تغییر یافته در این زمینه به مناسبت‌های نه مطابق گردانیدن قانون‌ها شرط اساسی تامین نمودن رشد استوار سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشور میباشد. بلند برداشتن سطح و صفت قانون‌ها، تکمیل مکانیزم اجرای آنها به طلبات جامعه و شهروندان، جوابگو بودن معیارهای قانون‌های عمل کننده، در نوبت خود همکاری دائمی و همه‌جانبه شاخه‌های حاکمیت دولتی را تقاضا می‌نماید. با این مقصد مجلس ملی و مجلس نمایندگان مجلس عالی
و دیگر مقامات خود ایجاد کننده را ضرور است که تحلیل منتظم قانونگذاری از جمله مانیتورینگ عملی شوی سندهای قانونگذاری را ضروری سطح مطابقت قانونگذاری مملکت را به هدفهای سیاسی پیش بینی گردیده معین نمایند و عاید به تکمیل قانونگذاری و بلند برداشتن ثمراناکی روند تطبیق حقوق چاره‌های سودمند شد. در برابر تهیه و قبول قانون‌ها، رعایت و اجرای قطعی آنها نیز مهم میباشد که رعایت نگردیدن طلبات قانون باعث پایمال شوی حقوق انسان، منفعت‌های دولت و جامعه، تشکیلات و مؤسسه‌ها، قانونیت و عدالت، افزایش جنایتکاری و بینظامی می‌گردد. ما این را سببی تا از سر گذراندیم سالهای 91 و 97. بنابراین پروکراتور گنرالی وظیفه‌دار است که نظارت رعایت و اجرای گردیدن قانون‌ها را از جانب وزارت و اداره‌ها و دیگر تشکیلات و مؤسسه‌ها صرف نظر از منصوبیت و شکل مالکیت اینچنین بلند برداشتن ساحه معرفت سطح معرفت حقوقی شهروندان را پرزور نماید. در این روند مقامات سودی باید وظیفه‌های خدمتیشان را با مسئولیت بلند کسب اجرا کرده بررسی سری وقتی، همه جانبه، پرره و خالصانه پرونده‌های سودی را برآمده قرارهای قانونی و اساسناک قبول نمایند و به این وسیله حفظ حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، منفعت‌های دولت و تشکیلات و مؤسسه‌ها را تأمین سازند. معاملات غیرقانونی مواد مخدر یکی از سرچشمه‌های اساسی مبلغ‌زایی تروریسم بین‌المللی به حساب رفته. با دیگر جنایت‌های متشکل فراملی از جمله افراطگرایی، سودای آدمان و خرید و فروش سلاح رابطه ناگسستنی دارد. از این لحاظ مقامات حفظ حقوق و دیگر ساختارهای مربوطه کشور را ضرور است که فعالیت خود را در سمت پیشگیری و مبارزه بر ضد گردش غیر قانونی مواد مخدر به طور جدی تقویت بخشیده تمام امکانیت‌ها را برای آشکار نمودن گروه‌های متشکل جنایت پیشه و قاچاق مواد مخدر سفربر نماید. با در نظر داشت طارب مرکب گردیدن وضعیت منطقه و جهان، اینچنین با مقصد به طور با اعتماد تامین کردن امنیت دولت و جامعه با حکومت مملکت، وزارت و اداره‌های دخلدار و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی سپارش داده می شود که با مسائل منتظم بهتر کردن شرایط خدمت و زندگی افسران و سربازان از لحاظ تکنیکی و تجهیزات نوسازی کردن قواهای مسلح و مخصوصاً قشون‌های سرحدی، تشکیل درست هیئت ذخیره‌های دولتی، سفربری با لوازمات و تجهیزات تامین کردن، بلند برداشتن سطح کسبی و آماده باشی آنها اعتبار اولین درجه دهند. حاضرین ارجمند، میزان اساسی اصولی درهای کشاده که ما در سیاست خارجی خود پیش گرفته ایم راه اندازی کردن و پیشبرد مناسبت‌های دوستانه، همسایگی نیک، شریکی، همکاری سودمند با کشورهای خارجی، سازمان‌های بین‌المللی و منطقوی و نهادهای بین‌المللی مالیوی میباشد. در این راستا میتوان تذکر داد که امروز تاجیکستان با 180 دولت دنیا مناسبت‌های دیپلماتی برقرار کرده، عضو کامل حقوق و فعال سازمان ملل متحد، سازمان همکاری شانگهای، سازمان عهدنامه امنیت دست جمعی، سازمان امنیت و همکاری در اروپا، سازمان همکاری اسلامی و دیگر ساختارهای با نفوذ گلوبالی و منطقوی میباشد. در سیاست خارجی ما بر رشد میباده مناسبت‌ها با کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل، شریکان استراتژی، فدراسیون روسیه، چین و دیگر شریکان خود از قبیل اتحاد اروپا، ایالات متحده آمریکا، کشورهای آسیا، خاور میانه و دولت‌های دیگر منطقه‌های عالم همیشه اهمیت خاص می‌دهیم.
کشور ما حالا در حل مشکلات جهان و منطقه از جمله در مسائل وابسته به آب و تغییر آبی اقلیم، مبارزه با تروریسم و افراطگرایی، قاچاق مواد مخدر و جنایتکاری متشکل فراملی سهمی ارزشمند دارد. مخصوصا سلسله تشبس‌های تاجیکستان در بابت حل مشکلات آب در جهان که در سطح بین المللی همچون روند آب دوشنبه پذیرفته شده است، کشور ما را در عرصه جهانی به طور خاص معرفی کرده است. حالا اقدام چهارم تاجیکستان 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار برای سالهای 2018-2028 در سطح ملی و منطقوی و جهانی عملی شده ایستاده است. همزمان با این مسئله تغییر آبی گلوبالی اقلیم و ضرورت تلاش‌های مشترک برای رفع عاقبت‌های آن همچون مشکلات جدی زمان معاصر مورد توجه خاص کشور ما قرار گرفته است. در چند ده ساله آخر تقریباً 3.1 حجم عمومی پیریک‌های کشور ما که زیاده از 60% ذخیره آب منطقه آسیای مرکزی از آنها تشکل می‌یابد از بین رفته است. در این زمینه کشور ما با مقصد اعلان نمودن سال 2025 همچون سال بین المللی حفظ پیریک‌ها، مشخص نمودن روز جهانی حفظ پیریک‌ها و تأسیس بنیاد بین المللی حفظ پیریک‌ها یکجا با شریکان بین المللی خود سعی کرده ایستادند. حاضرین گرامی، ما همیشه جانبدار رشد همکاری‌های سازنده با کشورهای آسیای مرکزی در اساس اصول دوستی و همکاری، حسن همجواری و احترام و اعتماد طرفین در منطقه می‌باشد. در برابر این تاکید می‌سازم که در شرایط نهایت حساس و مرکب منطقه و جهان در نزد ما وظیفه‌های بغاید مبرم امنیتی از جمله مبارزه بر ضد تروریسم و افراطگرایی، قاچاق مواد مخدر، سلاح و دیگر جنایت‌های متشکل فراملی، اینچنین مهاجرت غیر رسمی قرار دارد که وابسته به حادثه‌های افغانستان همسایه طرف شدت گرفته ایستاده‌اند. چنانکه مشاهده می‌کنیم وضعیت در این کشور همسایه نزدیک ما همانا پیچیده و مرکب باقی می‌ماند. زیاده از 20 سال می‌شود که تاجیکستان از منبر سازمان‌های با نفوذ بین‌المللی و منطقوی دقت جامعه جهانی را به قضیه افغانستان جلب می‌نماید. بار دیگر تکرار می‌کنم که حالت فاجعه‌باری در این کشور به عمل آمده گناه مردم دارای تمدن و تاریخ و فرهنگ بسیار قدیمی افغانستان نیست، بلکه نتیجه دخالت خارجی به کارهای داخلی آن میباشد که بیش از 43 سال این جانب ادامه دارد. مردم تاجیکستان نتیجه دخالت دایره‌های منفعت‌دار خارجی را که باعث سر زدن جنگ تحمیلی شهروندی سالهای 90 عصر گذشته به هلاکت رسیدن بیش از 150,000 نفر و یتیم ماندن زیاده از 50,000 نفر کودکان گردید هرگز فراموش نمی‌کنیم. بنابراین ما که چنین تجربه تلخی تاریخی داریم هیچگاه با مسائل داخلی همسایه‌های خود دخالت نمی‌کنیم و در مناسبت با آنها یگان هدفی غرضناک نداریم. ما همیشه جانبدار آن هستیم که در کشورهای همسایه ما صلح و آرامی و ثبات سیاسی حکم فرما باشد و ما توانیم که با آنها در فضای همسایگی نیک و همکاری سازنده زندگی کنیم. محض با همین سبب تاجیکستان همچون همسایه نزدیکترین افغانستان با تقدیر مردم اذیت کشیده این کشور بی تفاوت بوده نمیتواند. ما چنین میشماریم که سرجم ساختن تمام مردم و تأسیس دادن حکومت فراگیر منفعت‌ها و نمایندگان همه قوم و ملت‌ها
و نیروهای سیاسی یگانه راهی رسیدن به ثبات و آرامی در افغانستان می باشد. تکرارا قاطع نشان می سازم که مردم افغانستان با امکانیت و اقتدار بزرگ سیاسی، تمدنی، تاریخی، فرهنگی و اجتماعی که دارند باید تقدیر امروز و آینده خود را به دست گیرند. یعنی شاخت دولتداری و طرز اداره دولت با میل و اراده و رأی خود مردم این کشور معین و مقرر کرده شود. امروز افغانستان متاسفانه گرفتار بحران عمیق سیاسی و گومانیتری می باشد که می تواند عاقبت‌های جدی درازمدت را به بار آورد. در رابطه با این از جانب جامعه جهانی به مردم اذیت کشیده افغانستان رسانیدن کمک‌های بشری مقصدناک را امری ضروری می‌دانیم. در این روند به حکومت مملکت سپارش داده می‌شود که در دایره امکان برای رسانیدن کمک بشردوستانه به مردم برادر افغانستان چاره‌جویی نماید. تاجیکستان در هم آهنگی با سازمان‌های مربوطه بین المللی امکانیت‌های وسیع لوجستیکی خود را در این جهت پیشنهاد کرده است. حالا 6 پل در زمان صاحب استقلالی در سرحدات دو کشور بنیاد گردیده برای رسانیدن کمک‌های بشردوستانه بر مردم برادر افغانستان فعالیت کرده ایستاده است. من بارها تاکید کرده بودم و حالا بار دیگر ابراز می‌دارم که وضعیت افغانستان با امنیت و ثبات و آرامی منطقه آسیای مرکزی از جمله تاجیکستان تأثیری بی‌واسطه دارد. زیرا تاجیکستان با افغانستان 1400 کیلومتر خط سرحد دارد که 60% سرحد عمومی منطقه آسیای مرکزی با این کشور تشکیل میده. یعنی تمام مشکلاتی که در منطقه‌های ذکر شده مرزی به وجود می آید از جمله قاچاق روز به روز افزاینده مواد مخدر مستقیما و قبل از همه به دوش تاجیکستان قرار میگیرد. بنابراین ما همیشه جانبدار هرچه زودتر برقرار گردیدن صلح و آرامی و ثبات سیاسی در قلمرو این کشوری همسایه می باشد. من این سخنها را در اساس تجربه طاق جنگ تعمیلی شهروندی سالهای 90 تاجیکستان میگویم. اگر افغانستان در آن ایام آرام و باثبات می بود، گروه های اکستریمیستی و تروریستی از جمله شهروندان ما با کمک و دستگیری کشورهای منفعتدار تشکیل گردیده نمی توانستند قلمرو آن را همچون پایگاه اعمال خونین خود بر ضد تاجیکستان استفاده نمایند. محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، هموطنان عزیز، راه طی کرده کشور صاحب استقلال ما در دوام 30 سال گذشته این چنین دستاوردهایی که ما در این مدت به آنها نائل گردیدیم یک نکته بسیار مهم را واضح و روشن ثابت ساختند. مردم شهروند تاجیک می توانند در شرایط مرکب و بحرانی جهان معاصر با ننگ و ناموس وطنداری، حس بلند ملی و اراده قوی وطن مقدس خود را حفظ کنند، آن را باز هم آباد نمایند و نفوذ آبروی تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار را در عرصه بین المللی بلند بردارند. در این دوره محض به شرافت زحمت صادقانه خلق عزیز تاجیکستان و دستگیری و پشتیبانی خرد و بزرگ کشور از سیاست پیش گرفته رهبریت دولت و حکومت ما مشکلات زیادی اقتصادی و اجتماعی را برطرف ساخته یک کشور آرام و باثبات
و رو به ترقی را بنیاد نمودیم. ما برای آینده اینه که مردممان به خاطر تقویت اقتدار اقتصادی دولتمان، آبادی وطنمان و مهمتر از همه منتظم بهتر نمودن سطح و صفت زندگی خلقمان پای دیواری مستحکم گذاشت. نقشه های سازنده ما در دایره 4 هدف استراتژیکی ملی و برنامه های مهم تعریضی گردیدند. ما تا امروز در جاده عملی نمودن آنها خیلی کارها را انجام دادیم. باور دارم که وکیلان پارلمانت، اعضای حکومت، خدمتچیان دولتی و عموما مردم شریف کشور تمام سعی و تلاش وطندوستانه خود را به خاطر عملی نمودن نقشه و برنامه های قبول شده، از جمله تطبیق نقشه های صنعتی کنانی، آبادی و سازندگی وطن و با دستاوردهای باز هم بیشتر استقبال گرفتن جشن 35 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان سفربر می سازند. با حکومت مملکت، وزارت اداره و مقامات اجرای محلی حکومت دولتی سپارش داده می شود که در مدت 6 ماه نقشه چهاربینی را برای استقبال سزاوار 35 سالگی استقلالات دولتی و سالهای رشد صنعت تهیه کرده، جهت بررسی و تصدیق برابر دولت پیشنهاد نماید. ما باید در 5 سال آینده تمام ذخیره و امکانیت ها و سعی و تلاش خود را به خاطر رشد و ترقیات دولتی صاحب استقلالمان، آبادی وطن محبوبمان و استقبال ارزنده این جشن مبارک و مقدس ملی سفربر نماییم. هموطنان عزیز ما خوب مشاهده میکنند که با گذشت سالها وضع جهان مرکب و پیچیده و تهدید و خطرهای معاصر باز هم آشکار و شدید گردیده ایستادند. از این رو ما باید از صاحب دولتی و صاحب وطن بودنمان دائم شکرانه کنیم. همیشه هوشیار و زیرک و سرجم و متعهد باشیم. ما باید همیشه با صبر و تحمل باشیم، همدیگر را همیشه دستگیری کنیم، به یتیمان و معیوان و عائله های کم بضاعت غمخواری نماییم. وطن ما را صدقاً دوست داریم. فرزندانمان را در همین رویت تربیت کنیم. به وطن، ملت و دولت خود هرگز خیانت نکنیم، زیرا خیانت را نه خدا می بخشد و نه بنده های خدا. ما خوب می‌دانیم که در زندگی مردممان هنوز مشکلات زیاد وجود دارد، ولی اعتماد کامل داریم که تمام مشکلات و کمبودی‌ها را خودمان و با زحمت اهلانه و صادقانه مردم سربلندمان در سالهای نزدیکترین برطرف می‌سازیم. تأکید می‌سازم که تنها عزم و اراده قوی، اعتماد به فردای نیک، زحمت صافدلانه به نفع وطن و دولت می تواند ما را به هدفهای عالیمان رساند. سلامت باشید. به وطنان عزیزم مراجعت کرده یک نکته مهم را خاطرشان می سازم. مادامی که ما همه یک جا یک کشور در دم هلاکت قرار داشته را
به قلمرو صلح و آرامی، ثبات سیاسی، وحدت ملی و شکوفایی و آبادی تبدیل دادیم. قادر هستیم که همه مشکلات دیگر را نیز برطرف کرده در آینده نزدیک تاجیکستان محبوبمان را با زحمت سرجمعانه و وطن دوستانه باز هم آباد و پیشرفته گردانیم و آبروی آن را در عرصه بین المللی برهم برداریم. برای عملی گشتن همه آرزوهای نیک، نقشه‌های نیک، پیش از همه اعضای حکومت، وکیلان محترم، خدمتچیان دولتی همه غیرت داشته باشه، وجدان پاک. هیچگاه فراموش نکنیم وظیفه مقدس ما شما خدمت صادقانه به خلق عزیز کردن است. دیگر یگان وظیفه دیگر ندارد. در دنیا کار نوشتگی نیست. در دنیا کار نوشتگی نیست. انشاءالله ما همه مشکلات را با سرجمی، با صبر و تحمل، با زحمت پاک و حلال یک جایگی پس سر میکنیم. فقط همین که حس بلند ملی، خب صادق به وطن و دولت خود بودن. باوری کامل دارم که اگر همه سرجم ما زحمت کشیم، نشان دهنده های اقتصادی و اجتماعی ما، مشکلات های ما در سالهای نزدیکترین برطرف میگردند. از ما و شما وابستگی دارد. از ما و شما صداقت به سرزمین تاکید میکنم. در هیچ حالت، در یگان حالت خیانت به ملت، خیانت به دولت وطن خود نکنید. برای خلق عزیز ما شخصانی تشبسکار دارم که باوری داشت در 3 سال برای جشن 30 سالگی چقدر این 25 هزار انشاءات این به گفتن راست میاد، به زبان در زبان. من شاهد بودم چگونه ما صاحب کارها رو بنگ ناموس داریم. ما چگونه نه که صاحب کارها، ما خودی جماعتچگی، مردم، اهالی چقدر این تشبسات را، چقدر کارهای آبادانی کردن، چقدر محلهای اهل‌نشین دههای ما آباد شدن، چقدر اینه که در 10 سالها کردن نتوانستیم. من باوری کامل دارم در یک جایی بار دیگر میارا را محکم بسته، در 5 سال دیگر تا 35 سالگی باقی مانده تا دههای دو دسترین ما کوشش کنیم که رشد و ترقیات دهات را نیز با مثل شهرها آباد و زیبا گردانیم و کارخانه‌های صنعتی بنیاد کنیم، جای کاری بنیاد کنیم، اقتدار صادراتی دولت را بلند برداریم که از محتاجایی که امروز دولت دارد بیرون سازیم. کادرهای جوان را تربیت کنیم، علم آموزیم، کسب آموزیم، هدایت کنیم، راه درست هدایت کنیم. باز میگویم کار نوشتگی نیست. جامعه با سرجمی بینتون در ظرف 3 سال چقدر کارها را ما با انجام دادیم. وقتی که من رفتم میبینم، شاهد میشوم، این با عقل راست نمیاد که در یک مهلت کوتاه و بینید وتران های ما 80-90 در رفته است، حصه گذاری کرده است با آبادی گوشه وطن خود.
چرا ما شما نتونیم؟ ما داریم تمام این امکانیت ها را، فقط ننگ و ناموس داشتن در کار. دنیا میگذرد. ننگ و ناموس داشتن در کار از خود یک نشانه نیک مانیم. یک ملک آباد برای نسل بنابراین با همه شما حاضرین گرامی و تمام مردم شریف تاجیکستان عزیز سلامتی و سربلندی و کامیابی های روزافزون آرزومند هستم. موفقیت برای کار. Obrigado.